التیام شرم. التیام شرم سمی که شما را بیمار می کند. علتها، تشخیص، پیشگیری، درمان. نویسنده جان برادشاو، مترجم علی اکبر قاری نیت. فصل 4، مخفیگاه های شرم سمی. شرم سمی عذاب واقعی است، دردی است که از درون در هسته وجودمان احساس می شود. بسیار دردناک است. احساس شرم سمی. شرم سمی از افشای غیر منتظره جنبه های آسیب پذیر شخصیت بچه به وجود می آید. این افشا قبل از آن که بچه حد و مرزی برای حفاظت از خودش داشته باشد اتفاق می افتد. خجالت کشیدن های اولیه در شرایطی رخ می دهد که بچه توانایی انتخاب ندارد. تجربه احساس شرم وقتی پیش می آید که فرد آمادگی دیده شدن ندارد. شرم سمی اغلب به صورت عریان شدن در محل های نامناسب یا آمادگی نداشتن ظاهر می شود. مثلا وقتی بدون آمادگی ناگهانی مجبور شوید امتحان بدهید. خاصیت غیر منتظره یک اتفاق شرم‌آور موجب عدم اعتماد به نفس در بچه می شود. شرم سمی رشد می کند. بچه به چشمان، قضاوت، احساسات و خواسته های خودش اعتماد نمی کند. این قوای ذهنی قدرت اساسی انسانی ما را تشکیل می دهند. عدم اعتماد به قوای ذهنی اساسی من موجب احساس ناتوانی می شود. شخص به خاطر این جنبه های آسیب پذیر شرمسار می شود و آنها را انکار می کند و از خود نمی داند و خود را جدا می کند. این فرایند جداسازی خود موجب انشقاق شخصیت می شود. یعنی ما در کنار شخصیت خودمان قرار می گیریم. ما برای خودمان یک هویت و موجود مجزا می شویم. وقتی من یک هویت مجزا می شوم دیگر در خودم نیستم. از تجربه خودم غایبم. آنچه احساس می کنم پوچی و افشا شدن است. من مرزی ندارم و بنابراین هیچ محافظتی هم ندارم. من باید فرار کنم و پنهان شوم. ولی احساس می کنم جایی برای پنهان شدن وجود ندارد زیرا من کاملا نمایان هستم. آنها به دنبال منند و می خواهند مرا غافلگیر کنند. شکارچی همیشه دارد نزدیک می شود. هرگز لحظه نیست که بتوانم آرامش داشته باشم. من باید مدام در حال دفاع باشم. من همیشه بدون دفاع هستم. من به تمام معنا تنها هستم. رنج و عذاب این مرحله مزمن را نمی توان به مدت طولانی تحمل کرد. در شدیدترین حالت شرم سمی کار پوشش دفاعی خودکار ما را انجام می دهد. فروید این پوشش‌های خودکار را دفاع‌های غرور اولیه نامید. هرگاه این دفاع‌ها به جا باشند، به طور خودکار و ناخودآگاه کار خودشان را می‌کنند و خود واقعی و اصلی ما را به پناهگاه می‌فرستند. ما از این هسته اصلی یک خود کاذب پیدا می‌کنیم. بازیگر اصلی خود دیگری می شویم، از درد و عذاب اصلی من دوری می‌کنیم و طی سال‌های متمادی از خود واقعی من تفره می رویم. عکس 1 تصویر واضحی از لایه های گوناگون حفاظتی را نشان می دهد که برای دفاع های خودمان در برابر عذاب اصلی شرم استفاده می کنیم. خودآگاهی هر لایه به ترتیب کمتر می شود. عمیق‌ترین لایه، لایه های دفاعی غرورمان، نقشا و نسخه های نظام خانواده، خودکار و ناخودآگاهند. هر قسمت ویژه حافظان اسرارمان به نظر می رسد عمر مخصوص به خودشان را دارند. لایه های دفاعی اولیه غرور. زیگموند فروید برای اولین بار به وضوح یک روش خودکار برای محافظت از خود در مواجهه با تهدید جدی را تعریف کرد. او این روش را سیستم دفاعی اولیه در برابر غرور نامید. در کتابم به نام عشق آفرینی، این سیستم دفاعی را خلسه خود هیپنوتیزم نامیدم. درک لایه‌های دفاعی به عنوان حالت خلسه به خیلی از خوانندگان کمک کرده است. همه ما هر از گاهی به این نوع دفاع‌ها احتیاج داریم. طبیعت این دفاع‌ها بیشتر موقتی است تا مزمن. غرور بچه هنگام تولد نامتمایز است.
هر بچه نیاز به رشد دارد تا حد و مرز و غرور خود را بشناسد. بچه ها بیشتر از بزرگسالان به لایه های دفاعی غرور نیاز دارند. بچه ها به این لایه ها نیاز دارند تا بتوانند حد و مرزهای خود را خوب گسترش دهند. برای توسعه مرزهای قدرتمند غرور، بچه ها به والدینی با مرزهای قوی احتیاج دارند. هیچ والدینی با زمینه شرم پیدا نمی شود که اینها را نداشته باشد. شرم سمی به شدت به مرزهایمان آسیب می رساند. بچه بدون مرزهای قوی نمی تواند موفق و کامیاب شود. داشتن مرزهای آسیب دیده مانند زندگی کردن در خانه ای است که درهایش قفل نداشته باشند. طبیعت همراه با خودمحوری بچه ها لایه های دفاعی اولیه غرور آنها را نیز فراهم می کند تا جانشین مرزها شود. هر لایه دفاعی غرور به بچه اجازه می دهد تا از موقعیت هایی که عملاً غیر قابل تحملن نجات پیدا کند. پیوند انکار و خیال پردازی. شاید ابتدایی ترین دفاع غرور انکار باشد. در مواجهه با تهدید مردم انکار می کنند که قرار است چه اتفاقی بیفتد یا آسیب آن رخ داد یا تأثیری را که بر زندگیشان می گذارد منکر می شود. رابرت فایرستون نماد فروید را درباره انکار به تفصیل شرح داده است. او می گوید اساسی ترین دفاع غرور پیوند خیالی است. پیوند خیالی نوعی توهم وابستگی است که بچه در رابطه با والدینش پیدا می کند که این والدین پایه‌گذار شرم او هستند. در ظاهر متناقض به نظر می رسد ولی در واقع درست است. هرچه بچه ستیزه جوتر باشد، وابستگی خیال پردازانه بیشتری از خود بروز می دهد. خشونت معمولاً غیر قابل پیشبینی و نوعی شوک تصادفی است. خشونت ارزش شخصیت فرد را پایین می آورد و شرم ایجاد می کند. وقتی انسان به تدریج احترام خود را از دست می دهد، دنیای گزینه‌ها و چاره‌های فرد کوچک می شود. بچه ها باید پیوندهای عاطفی استواری داشته باشند. وقتی آنها چنین پیوندی را ندارند، آن را ایجاد می کنند. پیوند خیالی توهمی است که کسی برای آنها وجود دارد که دوستدار و حافظ آنهاست. پیوند خیالی مانند یک سراب در بیابان است. وقتی این پیوند تشکیل می شود، پیوند خیالی انکار به طور خودکار و ناخودآگاه عمل می کند. سالها بعد وقتی واقعیت دیگر تهدیدآمیز نیست، پیوند خیالی باقی می ماند. این موضوع به خوبی توضیح می دهد که چرا بچه های رها شده وسواس عملی برای محافظت از والدینشان دارند. بی‌حس شدن. انسان با هیجان‌های قوی از یک اتفاق غیر قابل تحمل با خبر می شود. هیجان‌ها نوعی انرژی متحرکند. آنها ما را از یک خبر، یک تهدید یا حالت سیری و اشباع آگاه می کنند. غمگینی درباره از دست دادن چیزی است که برای من عزیز و ارزشمند بوده است. خشم و ترس نشانه تهدیدهای واقعی یا در شرف وقوع بودن برای آسایش و رفاهند. شادمانی نشان می دهد که ما موفق و راضی هستیم. هر وقت بچه ای از نوع بی‌اعتنایی و خشونت خجالت می کشد، احساسات خشم، رنج و غمگینی بر او مستولی می شود. چون والدین در تمام هیجانهایشان دارای زمینه شرم هستند، هیجانهای بچه هایشان را نمی توانند تحمل کنند. بنابراین از هیجانهای بچه هایشان خجالت می کشند. وقتی هیجانهای بچه ها باعث شرمندگی می شوند، آنها کرخت و بی‌حس می شوند، یعنی هیجانشان را احساس نمی کنند. به طور دقیق معلوم نیست که مکانیسم بی‌حسی چگونه عمل می کند. به طور حتم باید ایجاد تنش در ماهیچه، تغییر الگوهای تنفسی و رهاسازی خیالی انجام شود. وقتی یک هیجان با شرم سمی محدود می شود، انسان احساس کرختی و بی‌حسی می کند. اجتناب هیجانی یعنی این که یاد می گیریم چگونه از احساساتمان دوری کنیم. گسستگی. گسستگی نوعی لایه دفاعی غرور است که با خشن‌ترین شکل شرم‌آوری خشونت جنسی و جسمی همراه است. ضربه روحی آنقدر بزرگ و هولناک است که فرد به آرامش فوری نیاز دارد. گسستگی نوعی بی‌حسی فوری است و شامل انکار و پسروی می شود.
ولی در برگیرنده اجزای قدرتمند تجسمی گیج کننده است. قربانی در خلال تجربه خشونت به یک خواب و خیال طولانی فرو می رود. همین موضوع درباره خشونت جسمی صادق است. درد و شرم تحقیر شدن غیر قابل تحمل است و قربانی بدنش را ترک می کند. به این علت است که مداوای این نوع قربانی شدنها بسیار دشوار است. وقتی این احساسات باقی می مانند، خاطرات غربال می شود. قربانی اغلب احساس دیوانه ها را پیدا می کند، انگار در یک دنیای غیر واقعی زندگی می کند. قربانی اغلب دو شخصیتی یا چند شخصیتی می شود. چون ارتباط بین خشونت و واکنش به خشونت تشدید شده است، قربانی فکر می کند دیوانگی و شرم مربوط به او می شود و نه مربوط به آنچه برایش اتفاق افتاده است. گسستگی به خشونت جنسی و بدنی محدود نمی شود. آزار عاطفی، ضربه روحی شدید و افسردگی مزمن نیز از عوامل مؤثر گسستگی روحی هستند. مسخ شخصیت. مسخ شخصیت رابطه نزدیکی با جابجایی دارد. مسخ شخصیت نوعی تجلی و بروز رفتار کسی است که مورد خشونت قرار گرفته است. این حالت اکثراً به صورت رفتار یک فرد مهم دیگر بروز می کند و آن فرد دیگر واقعیت خود باطنیش را به فراموشی می سپارد. او خودش را به عنوان یک مفعول تصور می کند و در نتیجه باعث کاهش آگاهی از تجربیات درونی می شود. وقتی خشونت ادامه می یابد، فرد دیگر واقعیت خود و محیطش را درک نمی کند. شناسایی. وقتی قربانی شدن رخ می دهد، قربانی اغلب با آزاردهنده شناخته می شود. به این ترتیب، قربانی دیگر احساس بیپناهی و درماندگی می کند. متجاوزان آزاردهنده اغلب قبلا قربانیانی هستند که با متجاوزانشان شناسایی می شوند و دیگر از کارشان احساس شرم نمی کنند. تبدیل. قبلا از اثر و تبدیل نیاز صحبت کردیم. تبدیل از ما در برابر شرم سمی دفاع می کند. فریب‌های احساسی. قبلا توضیح دادم که در فرایند نهادینه شدن شرم بخش‌های حیاتی واقعیت انسانی انکار می‌شوند. بخش مجزای تجربه‌های درونی‌مان، احساسات، نیازها و انگیزه‌ها به شدت بروز می‌کنند. آنها مانند سگ‌های گرسنه‌ای هستند که در زیرزمین خانه به زنجیر کشیده شده‌اند. ما باید راهی برای ساکت کردن آنها پیدا کنیم. یکی از راه‌ها تبدیل احساس است. در تبدیل احساس ما آنچه را ممنوع و غیر قابل تحمل است به احساس قابل قبول و قابل تحمل دیگری تبدیل می‌کنیم. ما قبلا این روش را در مورد احساسات جنسی دیده‌ایم. سایر احساسات را می‌توان جایگزین احساسات شرم‌آور کرد. اغلب از خشم آگاهانه جلوگیری می شود و به احساسات قابل تحمل تر مثل گناه یا تقصیر تبدیل می شود. شخص دیگر احساس خشم نمی کند و در عوض احساس قابل پذیرشی دارد. هر کامر 3 سال خشمگین است، زیرا مادرش به او قول داد تا او را به سینما ببرد. ولی اکنون از این کار سرباز می زند. هر کامر اکنون داد و بیداد می کند و پایش را به زمین می کوبد و به مادرش می گوید که از او متنفر است. چون پسر بچه 3 ساله نباید این کار را بکند. مادرش از خشم خودش و هر کس دیگر می ترسد. خشم هر کامر موجب عصبانیت والدینش می شود، چون این خشم با گناه و شرم همراه است. مادرش با مقصر جلوه دادن و شرمنده کردن هر کامر از احساس شرم خودش جلوگیری می کند. مادر به او می گوید وقتی هر کامر از او عصبانی می شود چقدر احساس ناراحتی می کند. مادرش شروع به گریه کردن می کند، چون می داند باید مانند یک دختر کوچک خشمش را به غمگینی تبدیل کند. گریه کردن هنگام احساس خشم یک فریب احساسی معمول برای زنان است. یک صحنه از دوران کودکی مادر به شرح زیر است. پدرش عصبانی بود چون او از بازی کردن در اتاقش دست بر نمی داشت و نمی رفت بخوابد. وقتی پدرش عصبانی شد، او شروع کرد به هق هق گریه کردن. پدرش از این کارش پشیمان شد و رفت او را بلند کرد و شروع کرد به نوازش کردنش. پدرش به او یه لیوان آب میوه خنک داد و او را تکان داد تا بخوابد. مادر هر کامر به عنوان یک دختر کوچولو فهمید که غمگینی قابل پذیرش است و به او قدرت می دهد.
خشم در خانوادهش کارساز نبود. وقتی هرکامر به مادرش گفت که از او متنفر است، او گریه کرد و به هرکامر گفت که یک روز که او مادرش را بخواهد شاید او در خانه نباشد. هرکامر بیچاره سراسیمه و پریشان شد. رهاسازی ترس و استراب جدا شدن او سراسر وجودش را در بر گرفت. او به طرف مادرش رفت و احساس عذاب وجدان کرد. عصبانیت کاملا از بین رفت. خشمش به گناه تبدیل شد. گاهی اوقات والدین به ابراز خشم، ترس و غمگینی فرزندانشان با عصبانیت واکنش نشان می دهند. وقتی این اتفاق می افتد، احساسات بچه یا به شرم یا به ترس و دلهره تبدیل می شود. در بیشتر اوقات زندگیم ترس بر احساس خشم خودم مسلط بوده است. وقتی عصبانی می شدم فوراً آن را به ترس تا حد وحشت تبدیل می کردم. حتی وقتی می توانستم خشم خود را بروز دهم، صدایم و لبانم می لرزید و بدنم به رعشه می افتاد. اریک برن، بنیانگذار تحلیل تبادلی یا تراکنشی، این احساس را فرایند تبدیل نامید. من آن را فریب دادن می نامم. فریب نوعی احساس خانوادگی است که به جای یک احساس غیرقابل پذیرش و احساس شرم‌آور به کار می رود. تبدیل جسمی یا بدنی. شکل سوم تبدیل، تبدیل نیازها و احساسات به نوعی ابراز بدنی یا جسمی است. نیازها و احساسات می توانند به بیماری جسمی تبدیل شوند. وقتی یک نفر مریض می شود، معمولاً به مراقبت احتیاج پیدا می کند. وقتی شخص مریض می شود، واقعاً احساس بدی پیدا می کند. این دینامیک تبدیل به ویژه در خانواده های متداول است که در آنها برای مریضی توجه و مراقبت خاصی قائلند. در دوران کودکی آسم داشتم. اغلب وقتی می خواستم یه روز به دبستان نرم، وانمود می کردم که بیماری آسم من عود کرده است. خیلی زود فهمیدم اگر مریض شوم خانواده‌ام برایم بیشتر دلسوزی می‌کنند. جلب توجه با بیماری یک پدیده بسیار معمول است. وقتی مردم می‌خواهند سر کار نروند، خودشان را به مریضی می‌زنند. مریضی کارساز است. تبدیل احساسات به بیماری اساس بیماری روان‌تنی است. به عقیده من خانواده‌ها احساسات و نیازها را به بیماری جسمی واقعی تبدیل نمی کنن، مگر آنکه عوامل ژنتیکی مستعدی مانند سابقه ژنتیکی آسم، آرتروز یا ضعف بعضی از اندامهای خاص بدن داشته باشند. وقتی نحوه رفتار والدین با بیماری جسمی را به زمینه مستعد ژنتیکی اضافه کنیم، تبدیل احساسات و نیازها به ابراز بدنی یا جسمی واقعی تر به نظر می رسد. فرافکنی. فرافکنی یکی از ابتدایی ترین مکانیسم‌های دفاعی است. نمایشی ترین تجلی آن توهمات و هذیان‌های روان پریشی هستند. وقتی زمینه شرم داشته باشیم، فرافکنی غیر قابل اجتناب است. وقتی احساسات، آرزوها، نیازها و انگیزه های من را انکار می کنیم، آنها برای ابراز خود به جوش و خروج و فریاد و قوقا می افتند. آنها بخش‌های حیاتی وجود ما هستند. یک روش برای مقابله با آنها انتقال و ارزانی داشتن آنها به دیگران است. اگر خشم خودم را انکار کنم، ممکن است آن را روی شما خالی کنم. ممکن است از شما بپرسم چرا عصبانی هستید؟ یکی از بیماران زن من از سایر زنان متنفر بود. نفرت او در مورد زنان بسیار جذاب و بی‌پروا خیلی شدید بود. این زن ناظر گروهی از کارگران ساده یک کارخانه شیمیایی بود. پدرش یک میهن پرست متعصب و مرد سالار بود که همسرش را در خانه و جلوی عموم مردم شرمنده می کرد. این مراجع به عنوان یک دختر بچه وقتی در این خانه بزرگ می شد رفتار پسرها را داشت. او درست شخصیت پدرش را به ارث برده بود. او رفیق و همدست ماهیگیری و شکار پدرش بود. در 10 سالگی پدرش به او افتخار می کرد و با مباهات می گفت او به خوبی هر مردی می تواند تیراندازی کند. این زن کاملا جنسیت و تمایلات جنسیش را کنار گذاشته و به آنها بی‌اعتنا بود. شرم درونی خودش را روی زنان دیگر خالی کرده و به صورت کلامی روابط جنسی و خاصیت زنانگی آنها را تحقیر می کرد. فرافکنی وقتی به کار می رود که سرکوب، با شکست مواجه شود. فرافکنی سرچشمه اصلی مجادلات و دشمنی ها در روابط بشر است.
فرافکنی بچه ها ناشی از مستبد بودن والدینشان است. بچه ها هم مثل والدینشان قدرت مطلقه. شعر کریستوفر مولی به نام خطاب به یک کودک بچه ها را به این صورت توصیف می کند. با پرنده، حیوان و درخت یار و رفیق باش و مانند زنبور ناخودآگاه باش. مانند کاشف هر صحنه شاد و سرفراز باش، بدون ترس، بدون تظاهر. جاندارپنداری یا روحگرایی و خود را قدرت مطلق پنداشتن از عوامل اصلی خودمحوری بچه ها هستند. آنها به آسانی این خودمحوری را روی والدینشان پیاده می کنند. انگار والدین قادر مطلقه. چون این قدرت مطلق فرافکنی شده، راه دیگری برای درک پتانسیل شرم در پیوند دو جانبه والدین بچه است. در اینجا والدین کاملند. اگر یک تراکنش خشونت در رابطه والدین اتفاق بیافتد، آن نمیتواند مشکل والدین باشد، چون والدین کاملند و باید مشکل بچه باشد. لایه‌های دفاعی ثانویه غرور. فروید لایه‌های دفاعی ثانویه غرور را شرح داد. اینها زمانی اتفاق می‌افتند که لایه‌های دفاعی اولیه به نظر با شکست روبرو شوند. این موضوع مخصوصاً در مورد سرکوب هیجان‌ها صادق است. برای مثال یک احساس شرم ممکن است شروع به آشکار شدن کند. این حالت ترسناک است. بنابراین شخص خط ثانویه دفاع را بسیج می کند. رفتارهای دفاعی ثانویه وقتی به کار می روند که رفتارهای دفاعی اولیه موفق نشوند و عبارتند از بازداری، تکوین یا شکل‌گیری واکنشی، خنثی‌سازی، جداسازی عاطفه و معطوف خود کردن. یک بازداری یا خیشتنداری. یکی از مشتریانم که فردی منزوی و گوشه‌گیر بود، هر وقت که به یک کلوب می رفت و می خواست برقصد فلج می شد و نمی توانست حرکت کند. او خاطره ای را برایم تعریف کرد. این خاطره درباره اتفاقی بود که موقع رقصیدن در 12 سالگی افتاده بود. مادرش گاهی اوقات الکل می نوشید. یک شب که نیمه مست بود به خانه آمد. او به شوخی یک آهنگ گذاشت و از پسرش دعوت کرد تا با او برقصد. پسرش با او رقصید. پسرش آدمی خجالتی و کمرو بود و وقتی با مادرش رقصید خجالت کشید. در خلال یک قسمت رقص به مشتری من حالتی دست می دهد. مادرش متوجه می شود و او را دست می اندازد. پسرش تا اعماق وجودش شرمنده می شود. ناتوانی بعدیش در مورد رقصیدن نمونه ای از بازداری یا خیشتنداری در دفاع از غرور است. او با جلوگیری از احساسات ماهیچه هایی که برای رقص به کار می رفتن خودش را در برابر تجربه احتمالی شرم محافظت کرد. 2. تکوین واکنشی. تکوین واکنشی برای اطمینان از این موضوع به کار می رود که یک احساس سرکوب شده و مزاحم که موجب ایجاد شرم خواهد شد دور از هوشیاری نگه داشته شود. تکوین یا شکل‌گیری واکنشی وقتی استفاده می شود که به نظر برسد عمل سرکوب در حال تضعیف شدن است. خصلت مهربانی اغلب برای خونسا کردن تأثیر ظلم و ستم به کار می رود. ظالم بودن موجب ایجاد شرم می شود. متضاد واقعی ظلم مهربانی است. مهربانی نشان می دهد که فرد ظالم نخواهد بود و بنابراین از احساس شرم جلوگیری می کند. شکل‌گیری واکنشی همیشه برخی از ویژگی‌های کسی را دارد که از روی انگیزه آنی و بدون فکر قبلی عمل می‌کند و در ظاهر برای پیشگیری است. وایت و گیلیند در کتاب اصول آسیب‌شناسی روانی درباره این موضوع این چنین می‌نویسند: خصلت مهربانی برای آن یک ویژگی انعطاف‌ناپذیر و نامناسب خواهد بود. تحت تمام شرایط بر دیگران تحمیل خواهد شد. چه اجازه داشته باشند و چه نداشته باشند. یک حالت اجباری و تا حدی آزارگرانه خواهد داشت. شخصی که چنین مهربانی واکنش داری را ابراز می کند شخصی است که افراد را با مهربانی می کشد. 3. خنثی‌سازی یا بی‌اثرسازی. خنثی‌سازی یک رفتار سحرآمیز است که هدف آن خنثی کردن یک احساس، تفکر یا رفتار است که فرد می ترسد باعث بروز شرم شود یا در عمل باعث بروز شرم شده است.
یکی از دانشجویانی که مشاوره می دادم وقت بسیار زیادی صرف تحقیق درباره شرایط مطالعه کرده بود. او دانشجوی زرنگی بود ولی به علت همین شرایط مطالعه در دانشکده ناموفق بود. او قبل از اینکه شروع به مطالعه کند ساعتها صرف مرتب کردن کتابها، قلمها، مدادها، دفترچه یادداشت و غیره می کرد تا اینکه به یک الگوی پیچیده مشخصی دست یافت. هر کدام از آن اقلام باید طوری قرار گیرد که با قلم دیگر تماس نداشته باشد. این مهمترین نکته در رابطه با مجموعه نسبتاً بزرگ کتابهایش بود. در زمانی که به او مشاوره می دادم، متوجه یک الگوی کلی از اجتناب از تماس در او شدم. وقتی پسری کوچک بود و کشیش می خواست او را نامگذاری کند، به خاطر لمس شدن بدنش به شدت خجالت کشیده بود. این نوع حساسیت بیمارم به تماس روش معجزه آسایی برای خنثا کردن این انگیزه بود. 4. جداسازی عاطفه. جداسازی عاطفه راهی است برای تبدیل یک احساس یا تکانه روحی مولد شرم به یک تفکر. خود با انجام دادن این کار مشخص منکر هر گونه مسئولیت آن احساس یا تکانه روحی می شود. زمانی سرگذشت یک قربانی را خواندم که به شدت ناراحت بود و به دین مسیحیت احساس بدی پیدا کرده بود. او یک خانم مسیحی بسیار محترم بود. او زن کاملا هوشمندی بود و به پوچی این ایده واقف بود. عمویش که تنها سرپرست زندگیش بود به مدت 4 سال او را آزار داده بود. عمویش زمانی وارد زندگیش شده بود که او 6 ساله بود. مادرش کار می کرد و او را با یک خدمتکار زن که بسیار خشک مقدس و خود رای بود تنها می گذاشت. این خدمتکار مدام این بچه را از لحاظ عاطفی آزار می داد. یک بار این درمانجویم خشم خود را درباره آموزه های مذهبی آن خدمتکار ابراز کرد و از این بابت عمیقا شرمسار بود. رنجش، احساس گناه، شرمش و تمام این تعارض را نتوانسته بود حل کند. او یک نمونه بارز و غم‌انگیز از احساس آشفته‌ای بود که فرد را به سوی این طرز فکر سوق می‌دهد. هر گونه مشغله فکری می‌تواند شخص را از احساسات خودش دور کند. 5. معطوف خود کردن. معطوف خود کردن یا علیه خود شدن نوعی دفاع از غرور است که در نتیجه آن فرد دست از دشمنی علیه شخص دیگر بر می‌دارد و آن را متوجه خودش می‌کند. این دفاع در میان افرادی بسیار معمول است که تحت خشونت شدید قرار گرفتن. از آنجا که بچه برای بقا به والدینش بسیار نیاز دارد، خشم مربوط به خشونت آن فرد را به خشم علیه خودش تبدیل می کند. شکل نهایی این خشم خودکشی است. در چنین مواردی شخص آنقدر از دست متجاوز یا مهاجم ناراحت می شود که به جای کشتن متجاوز خودش را می کشد. نمونه هایی با شدت کمتر آن عبارت است از ناخن جویدن، سرکوبیدن، تمایل به تصادف، خود را معیوب کردن. در آخر عمر افراد ممکن است از لحاظ اجتماعی یا مالی به خودشان آسیب برسانند. در تمام موارد خشم نسبت به متجاوز آنقدر ترسناک یا شرم‌آور است که علیه خود فرد تبدیل می شود. قدرت و استقامت لایه‌های دفاعی غرور در این واقعیت است که آنها خودکار و ناخودآگاهند. آنها در آن موقع بهترین تصمیم‌های در دسترس شما بودند و شما را معقول نگه داشتند و زندگیتان را نجات دادند. خیلی از این لایه‌های دفاعی بودند که بعدها زندگی بخش شما و حافظ شرم سمیتان شدند. خود کاذب. من قبلا درباره گسستگی شخصیت به عنوان عمیق‌ترین بخش شرم نهادینه شده صحبت کردم. وقتی شرم نهادینه می‌شود دیگر آن احساس شرم را نداریم، بلکه بخشی از وجودمان است، چون خودمان را آدمی ناقص و معیوب می‌دانیم. بدون درد نمی‌توانیم به خودمان نگاه کنیم. بنابراین باید یک خود کاذب خلق کنیم. خود کاذب لایه دوم دفاع است که برای تسکین احساس شرم سمی ایجاد می شود. تمام مراکز اصلی درمان درباره این خود کاذب صحبت می کنند. پیروان یونگ آن را نقاب می گویند. مردم عادی آن را کودک سازگار می نامند. باب سابی آن را خود عمومی می نامد که با خود خصوصی متضاد است. او از یک نقشه عالی برای نمایش این نکته استفاده می کند.
عکس دو نقشه باب را نشان می دهد. شکل کوچک ریز که کوچکتر و کوچکتر می شود خود اصلی با زمینه شرم است. شکل بزرگتر خود کاذب یا خود عمومی یا آشکار است. من خود کاذب را به سه عنوان تقسیم می کنم. 1. خود کاذب فرهنگی. 2. سناریوهای زندگی. 3. نقش‌های نظام خانوادگی. خود کاذب فرهنگی. در یکی از بخش‌های قبلی درباره نقش‌های جنسی تربیتی من صحبت کردم و گفتم که چگونه این نقش‌ها اساس سنجش کمالگرایی را تشکیل می‌دهند. چون هر کدام از ما به طور کامل منحصر به فرد و غیر قابل تکرار هستیم، هیچ راهی برای مقایسه یا سنجش ما وجود ندارد. به این ترتیب، نقش‌های جنسی انعطاف‌ناپذیر ما شرم‌آور می‌شوند. خیلی مهم است که ببینیم پویایی نقش‌های جنسی چگونه به وجود می‌آید. جامعه شناسان از فرایندی به نام ساختار اجتماعی واقعیت استفاده می‌کنند. با درک این فرایند ساختار اجتماعی آسان‌تر می‌توانیم ببینیم چگونه به راحتی با این نقش‌ها شناخته می‌شویم و آنها را خودهای کاذب خودمان می‌کنیم. ساختار اجتماعی واقعیت. هر کدام از ما در یک نظم اجتماعی متولد شده ایم که قبلاً به یک اتفاق نظر همگانی رسیده است. جامعه شناسان این عبارت را برای تشریح محصول ساختار اجتماعی واقعیت ما استفاده می کند. انسان‌ها مخلوق عادتند. وقتی ما انسان‌ها به طرق مکرر که لازمه شرایط مربوط به بقاست عمل می کنیم، این تکرارها به صورت عادت در می آیند و عادی می شوند. این رفتارهای عادی خیلی زود به روش‌های قابل پذیرش اجتماعی رفتارمان تبدیل می شوند. آنها از لحاظ اجتماعی مورد توافق قرار می گیرند. این رفتارهای عادی مورد توافق جامعه را جامعه شناسان قانونی یا مجاز می نامند. بعد از مدتی که این رفتارها قانونی شدن ناخودآگاه می شوند. این رفتارهای مجاز ناخودآگاه به تدریج به قوانین واقعیت تکامل پیدا می کنند. ما دیگر درباره آنها نمی پرسیم. آنها را می پذیریم. آنها قابل پیش بینی هستند. آنها امنیتمان را تحکیم می بخشند. اگر کسی بخواهد آنها را تغییر دهد، خیلی ناراحت می شویم. در حقیقت آنها ابداً واقعیت نیستند. وقتی انسان شناسان فرهنگی به طور مدام آنها را تکرار می کنند، سایر فرهنگ ها اغلب کارها را به روش کاملا متفاوت انجام می دهند. قوانین واقعیت که از دل کارهای عادی مجاز شمرده شده بیرون می آیند، عملا واقعیت مورد توافق اکثریت جامعه است. واقعیت مورد توافق اکثریت جامعه آن چیزی است که همه ما در مورد آن به عنوان واقعیت ساختاری اتفاق نظر داریم. بخش عمده واقعیت اجماع هر فرهنگ آن است که یک مرد باید چگونه باشد، یک زن باید چگونه باشد و ازدواج و خانواده چیست. هنگام تولد از قبل تصمیم گرفته شده است که شما و من باید چگونه باشیم و چگونه رفتار کنیم تا یک مرد واقعی یا زن واقعی باشیم. این نقشای کلیشه‌ای برای ماهیت‌های مبتنی بر شرم کامل هستند. وقتی نقش یک مرد واقعی را بازی می کنم، پاداش های فرهنگی بخشنده دریافت می کنم. این نقش های کلیشه‌ای اغلب باعث شرمساری بخش هایی از خود اصلی من می شوند که به ایدئال نقش ها شباهتی ندارند. من به طور قطع به زمینه بیولوژیکی جنسیت ها اعتقاد دارم، ولی نقشه های جنسی فعلی من فراتر از زمینه بیولوژیکی هستند. آنها کاریکاتورهای زمینه بیولوژیکی شانند. همانطور که قبلا گفتم، آنها منکر قطبیت دو جنسیتی آشکارمان در هر زن و مردند. هر کدام از ما از اتحاد مذکر و مؤنث به دنیا آمده ایم. هر کدام از ما دارای هر دو هورمون مردانه و زنانه هستیم. یک فرد سالم تعادل بین دو خصلت مردانگی و زنانگی است. این نقش ها نه تنها ما را شرمنده می کنند، بلکه پناهگاهمان می شوند. وقتی وانمود می کنیم که مرد و زن واقعی هستیم، می توانیم این حقیقت را پنهان کنیم که واقعا نمی دانیم چه کسی هستیم. ما می توانیم با بازی کردن نقشمان تا آخرین درجه تغییر حالت بدهیم.
در تغییر حالت به عنوان مرد یا زن واقعی بودن می توانیم از شرم دردناک من جلوگیری کنیم. سناریوهای زندگی. اریک برن، بنیانگذار و خالق اصلی تجزیه و تحلیل تراکنشی، نماد سناریوهای زندگی را ایجاد کرد. او به این واقعیت پی برد که قسمتی از جمعیت انسان‌ها زندگی‌های بسیار مصیبت باری دارند. زندگی‌هایشان مصیبت بار است، زیرا به نظر می‌رسد راه چاره‌ای ندارند. آنها مانند هنرپیشه‌هایی هستند که نقش‌هایشان را مطابق متن نمایشنامه بازی می‌کنند. اریک برن احساس کرد که اکثریت جمعیت انسان‌ها زندگی‌های معمولی یا ملال‌انگیزی دارند. تور سناریوهای غم‌انگیز و بسیار مهیج و عاطفی را سناریوهای ملودرام نامیده است. او گفت که بسیاری از توده‌های مردم زندگی‌های بسیار ناامیدکننده‌ای دارند. برن احساس کرد اندک افرادی هستند که از زندگی درستی برخوردارند. سناریوهای زندگی مانند متن‌های یک نمایشنامه یا یک فیلمند. آنها بیانگر نوعی خاص از خود انسان‌ها هستند. آنها را از آنچه باید احساس کنند نهی می‌کنند و به آنها می‌گویند در زندگی چه چیزی را احساس نکنید و چگونه باید رفتار کنید. نسخه های مصیبت بار معمولاً با کشتن کسی یا خودش یا خارج شدن از زندگی یک نفر به شکل خودکشی یا دیوانه شدن پایان می‌یابد. نسخه بیخیال دیوانه، نسخه بدون عشق، کشتن کسی یا خودش و نسخه بی احساس اعتیادها. این نسخه های مصیبت بار از طریق شرمساری قدرت های اساسی ما شکل می گیرن. دانستن، عشق ورزیدن و احساس کردن. تشکیل سناریوها پیچیده است. مکانیسم اصلی این فرایند توسط گزینه های حاصل از نهی ها، مدل های نمایش نامه ای و تجربیات زندگی رخ می دهد. نهی ها. از دوران کودکی والدین نهی ها را با زمینه شرم القا می کنند. نهی ها معمولاً غیر کلامی هستند. آنها شکل پیام های نباش را دارند. دختر نباش، پسر نباش، مهم یا موفق نباش، تمام سناریوهای سمی نهی نباش را دارند. عمل نهی موجب شرمندگی خود اصلی و گسیختگی شخصیت می شود. صفات و نسبت دادن ها. صفات و نسبت ها بیشتر آگاهانه هستند و معمولاً از خشونت عاطفی کلامی سرچشمه می گیرن. پیام هایی ماننده چطور می تونی اینقدر خنگی یا احمق باشی؟ یا برای مغزت از چی استفاده می کنی؟ برای نسخه بیخیالی به کار می روند. پیام هایی ماننده تو واقعاً برادرتو دوست داری مگه نه؟ یا این اون پسر کوچیکم نیست که کارش نفرت انگیزه، بیانگر این هستن که هرگز نمیداند احساسات خودش درباره عشق چیست. پیام هایی مانند میدونم تو واقعا عصبانی نیستی، یا چیزی نشده که براش گریه میکنی، احساسات یک نفر را باور نمیکنن و بنابراین باعث سردرگمی میشوند. صفت ها می توانند مستقیما گفته شوند. مثلا وقتی مادر با دوستش صحبت می کند درباره برادرتان می گوید او بچه خوش رفتار من است و درباره شما می گوید او بچه کمی شرور من است. سایر انواع صفت هایی که پدر و مادر به کار می برند از این قراره. تو همیشه با درس خوندنت، وزنت، عصبانیتت می خواهی برام مشکل ایجاد کنی. تو هرگز به جایی نمی رسی. تو همیشه خودخواه بودی، خدا به داد کسی که با او ازدواج میکنی برسه. همه افراد این خانواده حقوقدان بودن. هیچ کدام از زنان خانواده من طلاق نگرفتن. پیام های این سناریوها به ما میگوین چطوری هستیم یا قرار است در زندگی چه نقشی بازی کنیم. آنها از ذاتی که ما داریم خجالت میکشن و خودشان را از این شخصیت جدا میکنن. الگوها. قبلا گفتم که الگوهای والدین به عنوان قسمتی از پویایی نهادینه شدن شرم هستند. الگوها و سرمشقهای سناریوها به والدین محدود نمی شود و می توانند شخصیتهای افسانه ها و فیلم ها، تلویزیون و یا سایر مدل های خانوادگی یا فرهنگی واقعی باشند. زنانی که پدران خشن و عاطل و باطلی داشتند ممکن است داستان دیو و دلبر را سرمشق خود قرار دهند و با مردان دد و ناخوشایند ازدواج کنند. زنان اغلب بر این باورند که اگر خیلی صبر پیشه کنند، شاهزادهشان سوار بر اسب سفید خواهد آمد.
معجزه در زندگی بسیاری از افراد با زمینه شرم نقش زیادی بازی می کند. پنهان شدن پشت خیال پردازی های روزی، کاش و وقتی و انتظار کشیدن برای مادرخوانده روحانی یا پدرخوانده روحانی داستان ممکن است فرصت های زندگی خوب را از شخص بگیرد. تجربیات زندگی تجربیات شخصی به شکل گیری سناریوها کمک می کنند. آنچه در خانواده اتفاق می افتد عامل اصلی تشکیل سناریو است. اگر مادر الکلی باشد بچه ممکن است به طرف نقش کمک کننده یا نجات بخش تمایل پیدا کند. وقتی بچه به خاطر این نقش تعریف و تمجید را تجربه می کند در این سناریو به عنوان فرد نجات بخش نقشی قوی ایفا می کند. بچه دیگر ممکن است به خاطر رنجور و مریض بودن مورد توجه و محبت زیادی قرار گیرد. این موضوع ممکن است به سناریویی کمک کند که در بردارنده بیماری طولانی مدت است. بچه هایی که در یک خانواده ناسالم و با زمینه شرم رشد می کنند ممکن است اضطراب و درد و رنج را به عنوان یک روش زندگی تجربه کنند. بعدها اگر کارها بر وفق مراد و با خیر و خوشی انجام شوند ممکن است ناآرام و ناراحت شوند. نقش‌های نظام خانواده تمام اعضای خانواده نقش‌هایی دارند. نقش‌های پدر و مادر این است که نشان می‌دهند مرد یا زن بودن، پدر یا مادر بودن چگونه است. والدین همچنین الگوی چگونه صمیمی بودن، حد و مرز داشتن، چگونه با مشکلات مواجه شدن و چگونه منصف بودن و چگونه حل کردن مشکلاتن. نقش بچه ها کنجکاو بودن و آموختن است. اعضای خانواده سالم نقشای انعطاف پذیری دارن. مادر ممکن است یک شیرزن باشد چون یک کیک مخصوص می پزد. دختر ممکن است نقش شستن ظرف ها را بر عهده بگیرد، پس ممکن است نقش قهرمان را داشته باشد زیرا متوجه بلند شدن دود از اجاق شده و آتش را خاموش کرده است. پدر ممکن است نقش قهرمان را داشته باشد زیرا خانواده را به تعطیلات میبرد. من قبلا نقش های خانواده ناسالم و نامتعادل را به تفصیل شرح دادم. از خودتان بپرسید من در خانواده‌ام چه عمل کردی داشتم؟ برای حفظ خانواده در کنار همدیگر چه نقشی بازی کردم؟ در مرکز بهسازی خانواده در هوستون علاوه بر نقشایی که من درباره‌شان بحث کردم تعداد زیادی نقشای نظام خانواده را نیز کشف کردیم. بعضی از این نقشا عبارتند از سرپرست والدین، دوست پدر یا مادر، مشاور خانواده، ستاره پدر، ستاره مادر، فرد کامل، قدیس یا قدیسه، اختیاردار پدر یا مادر، آدم حقباز، آدم بامزه، ورزشکار، مصلح خانواده، داور خانواده، آدم فداکار خانواده، آدم مذهبی، آدم برنده، آدم بازنده، فدایی، مادر فداکار، همسر فداکار، دلقک، پدر فداکار، رئیس خانواده، نابغه، سپر بلای مادر یا پدر. توصیه می‌کنیم افراد در نقشی که در خانواده بر عهده دارند احساس مسئولیت داشته باشند. ممکن است به این نتیجه برسید که شما در خانواده چند نقش بازی کرده اید. هر نقش احساس خاص خودش را دارد. احساس هر نقشی حتی بعد از دست کشیدن از آن ممکن است با شما باقی بماند. شما ممکن است طفل بوده باشید، ممکن است بچه‌ای با نمک و تو دلبرو بودید و خیلی سریع فرد خوش قدم خانواده شدید. 2 سال بعد برادر کوچکتان می آید و جای شما را می گیرد. ممکن است همان حس خوشیمن بودن خانواده را با خود داشته باشید. آنچه لازم است تأکید کنیم این است که وقتی نقشای من را بازی می کنیم، خودخواهی اصلی و واقعی من را کنار می گذاریم. نقش خود کاذب است. در خانواده های ناسالم نقشا بنا به نیازهای نظام خانواده انتخاب می شوند تا در پاسخ به محرک تنش‌زایی اصلی تعادل خانواده حفظ شود. عامل نگران کننده اصلی ممکن است الکلی بودن پدر یا اعتیاد به قرص یا اختلال خورد و خوراک مادر باشد. ممکن است خشونت پدر یا اعتیاد مذهبی مادر باشد و غیره. هر کدام از این نقش‌ها راهی است برای مبارزه با نگرانی و شرم خانواده. هر نقش راهی است برای اینکه هر عضو خانواده احساس کند که روی خودش کنترل دارد.
وقتی یک فرد نقش بازی می کند، انعطاف ناپذیری بیشتری به وجود می آید. وقتی انسان از شخصیت واقعی خودش بیشتر بیخبر می شود، گسستگی شخصیتی فرد افزایش پیدا می کند. شرمی که این نقش را تبلیغ می کند، با این نقش شدت پیدا می کند. چه تناقضی؟ نقش ها که بنا به ضرورت شرم نظام خانواده انتخاب می شود، به عنوان راههایی برای مبارزه با شرم به کار می رود و آنها در حقیقت موجب انجماد و تقویت شرم می شود. یک ضرب المثل قدیمی فرانسوی می گوید هرچه بخواهی چیزی را بیشتر تغییر بدهی، بیشتر یکسان باقی می ماند. مهمترین چیزی که باید درباره نقش ها گفت این است که آنها کار نمی کنند. من خودم مطلقاً نتوانستم کاری برای تغییر سیستم خانواده‌ام با زمینه شرم انجام دهم. قدرت این نقشا برای یک فرد با زمینه شرم انعطاف ناپذیری و قابل پیش بینی بودن آنهاست. ماندن در این نقش به یک نفر احساس هویت و کنترل می‌دهد. حتی سپر بلا می‌تواند فرد دیگری باشد. به این دلیل است که صرف نظر کردن از این نقش‌ها بسیار سخت است، به ویژه قهرمان، سرپرست، نقش‌های ستاره و بسیار موفق. آنها حالت را تغییر می‌دهند. ممکن است یک نفر از مراقب بودن احساس خوبی داشته باشد. وقتی من دارم از تمام این افراد مراقبت می‌کنم، چگونه می‌توانم آدمی ضعیف و ناقص باشم؟ یادم میاد وقتی داشتم هفته به 50 نفر مشاوره میدادم، این جمله را به خودم میگفتم. آنچه نمیتوانستم بفهمم این است که با انجام دادن کارتان راهی برای تغییرتان وجود ندارد. اساس وجودتان که زمینه شرم دارد، با گریه به شما میگوید تو ناقص و معیوبی، کاری در مورد تو نمیشه کرد. اگر تمام کارهای دنیا را هم بکنید، آن را تغییر نمیدهد. نقش های سیستم خانواده ناسالم راه‌هایی برای از دست دادن واقعیتمان هستند. در یک دوره زمانی این واقعیت که ما دائم نقش بازی می‌کنیم ناخودآگاه می‌شود. ما بر این باوریم که نقاب آن نقش را بر چهره داریم. قبول داریم احساسات مربوط به آن نقش احساسات ما هستند و عیناً به همین نقش معتاد می‌شویم. شیوه‌های شخصیت شناسی بی‌شرمی. لایه سوم حفاظت در برابر احساس شرم سمی رفتار بیشرمی است. این یک الگوی معمولی برای والدین با زمینه شرم، معلمان، واعظان تقوا و پرهیزگاری و سیاست مداران است. عمل بیشرمی شامل چند رفتار است که احساس شرم را تغییر می دهند و به صورت میان فردی شرم سمی یک شخص را به شخص دیگر منتقل می کنند. نظریه پردازان تراکنشی این رفتار را کار ناخوشایند می نامند. این شیوه های شخصیت شناسی بیشرمی عبارتند از کمالگرایی، سعی در به دست آوردن قدرت و کنترل، خشم، تکبر، انتقاد و ملامت، داوری و نتیجه اخلاقی گرفتن، تحقیر کردن، تشویق، مراقبت و کمک کردن، خوشحال کردن مردم و مؤدب بودن. هر رفتار بر فرد دیگر تمرکز می کند و از شدت آن رفتار بر شخص نخستین می کاهد. کمالگرایی. کمالگرایی از هسته شرم سمی سرچشمه می گیرد. یک فرد کمالگرا حس شرم سالم ندارد، حس داخلی محدودیت ها را ندارد. کمالگرایان هرگز نمی دانند چقدر خوب باشند کافی است. کمالگرایی وقتی خواستار پیدا می کند که یک فرد بخواهد فقط برای انجام دادن کاری ارزشمند شود. وقتی پذیرش و محبت پدر و مادر به عمل کرد بستگی داشته باشند، کمالگرایی در فرد رشد می کند. عمل کرد همیشه به آن چیزی که در بیرون شخص است مربوط می شود. به بچه یاد می دهند که در بیرون تلاش کند. هرگز نه مکانی برای استراحت دارد و نه شادی و رضایت باطنی. کمالگرایی همیشه یک معیار سوپرمن دارد که فرد را با آن می سنجد و مهم نیست که فرد مزبور چقدر سخت تلاش می کند و چقدر کارش را عالی انجام می دهد. فرد هرگز سنجیده نمی شود. هیچ مقیاسی نیست که خوب با بد و بهتر با بدتر سنجیده شود. خوب و بد به اخلاق گرایی و داوری مکول می شود. کمالگرایی منجر به مقایسه می شود. کافمن می نویسد
وقتی کمالگرایی مهمترین موضوع است، مقایسه شخص با دیگران به ناچار منتهی می شود به اینکه شخص برای مقایسه احساس کمبود می کند. مقایسه کردن یکی از راه‌های اساسی است که شخص به خجالت کشیدن درونی ادامه می دهد. این شخص آن کاری را که باید در بیرون انجام می داد در درون خودش ادامه می دهد. داوری و مقایسه کردن منجر به نوعی رقابت مخرب می شود. هدف رقابت بهتر از دیگران کار کردن است، نه اینکه فقط بهترین بودن. رقابت برای بهتر از دیگران بودن موجب تغییر حالت می شود و به صورت اعتیاد در می آید. سعی در کسب قدرت و کنترل. سعی در کسب قدرت راهی برای کنترل کردن دیگران است. قدرت نوعی کنترل است. همانطور که قبلا گفتم، کنترل نوعی رفتار خود بزرگ بینانه و مغرورانه است که موجب بیماری خواهد شد. کسانی که میخواهند همه چیز را کنترل کنند، ترس از آسیب پذیر شدن دارند. چرا؟ چون آسیب پذیر شدن راه را برای شرمنده شدن باز میکند. در تمام زندگیم همیشه از تمام انرژی هایم برای در حالت دفاعی قرار گرفتن و محافظت خودم استفاده کردم. این موضوع ممکن است نوعی اتلاف وقت و انرژی به نظر برسد. از این می ترسیدم که شخصیتم آشکار شود و وقتی افشا می شدم می دیدم که من مانند یک آدم دغلباز، فردی ناسالم و ناقصم. کنترل راهی است برای اطمینان از اینکه هیچ کس دوباره نمی تواند ما را شرمنده کند و شامل کنترل کردن افکار، گفتارها، احساسات و اعمال خودمان می شود و شامل سعی در کنترل افکار، احساسات و اعمال دیگران نیز می شود. کنترل بدترین عامل در تخریب صمیمیت است. ما نمی توانیم آزادانه سهیم باشیم جز در حالت برابری. وقتی کسی دیگری را کنترل می کند، برابری از بین می رود. ما به این خاطر به کنترل نیاز داریم که شرم سمی از بیرون خودمان ما را ترغیب می کند. ما خودمان را به صورت فردی معیوب و ناقص در نظرمان مجسم می کنیم. بنابراین باید از خانه خودمان بیرون بیاییم. سعی در کسب قدرت از نیاز به کنترل ناشی می شود. کسب قدرت تلاش مستقیم برای جبران احساس کمبود داشتن است. وقتی کسی روی دیگران کنترل دارد و اعمال قدرت می کند، آن فرد کمتر آسیب پذیر می شود و شرمندگیش کاهش می یابد. کسب قدرت نیازمند فداکاری کامل و وظیفه شناسی در زندگی است. در عصبی ترین شکل آن به نوعی اعتیاد ختم می شود. این نوع افراد تمام انرژی هایشان را صرف برنامه ریزی، توطئه چینی، نقش بازی کردن و فریبکاری برای مقام و موقعیت می کنند تا از نردبان ترقی بالا بروند. قدرت در بعضی از نقش ها یا موقعیت ها ذاتی و تفکیک ناپذیر است. چون این نقش های اغلب به دنبال مشاقلی هستند تا در مقابل شرم در لاک دفاعی فرو روند. یکی از درمانجوها به من گفت اگر بتوانم یک پزشک شوم، دیگر هیچ کس نمی تواند با حالت تحقیرآمیز به من نگاه کند. والدین، معلمان، پزشکان، حقوقدانان، واعظان، خاخامها، روحانیون و سیاستمداران نقش هایی هستند که قدرت ذاتی دارند. کسانی که در بازی قدرتان همیشه تلاش می کنند تا قدرت خود را نسبت به دیگران به بیشترین حد برسانند. آنها اغلب در به دست آوردن مشاغل دارای قدرت فطری و تحکیم موقعیتشان سعی می کنند که از طریق پیدا کردن افرادی امکان پذیر می شود که امنیت کمتر و ضعیفتری دارند و برای آنها کار می کنند. مشارکت در قدرت دقیقاً آن چیزی است که چنین افرادی قادر به انجام دادن آن نیستند. برای فرد معتاد به قدرت یا قدرت طلب، قدرت راهی است برای حفاظت فرد در برابر هر گونه شرمساری بیشتر. فرد از طریق اعمال قدرت روی دیگران می تواند نقش دوران کودکی را برگرداند. راهبرد قدرت اغلب شامل استفاده از قدرت برای انتقام گیری است. والدین با زمینه شرم با بچه هایشان همان رفتاری را دارند که والدینشان با آنها داشتند. آنها قربانی شدن خودشان را روی بچه هایشان تکرار می کنند، ولی این بار نقش متجاوز را دارند. بررسی دوران کودکی خود والدین نشان می دهد که آنها نیز اغلب دقیقاً
به همان طریق مورد بی‌اعتنایی و سوء استفاده قرار گرفتند. خشم احتمالاً طبیعی ترین لاک دفاعی شرم است و به لایه دفاعی اولیه و واقعی غرور بسیار نزدیک است. البته این موضوع در مورد تمام بچه ها صدق نمی کند. بعضی از بچه ها وقتی خشمگین می شوند که خجالت بکشند. دیگران آن خشم را سرکوب می کنند و گاهی اوقات علیه خودشان به کار می برند. وقتی خشم به عنوان لایه دفاعی به کار می رود، به یک شیوه شخصیت شناسی تبدیل می شود. خشم به دو طریق محافظت می کند، یا با دور نگه داشتن دیگران یا انتقال شرم به دیگران. کسانی که خشمشان را حفظ می کنند اغلب کنایه‌زن و تند و تیز و نیشدار می شود. آنها خوشایند اطرافیان نیستند. اگرچه خشم به صورت دشمنی یا رنجش ابراز می شود، اصولاً برای حفاظت شخصی در برابر تجربه های بیشتر شرم به کار می رود و نهادینه می شود. خشم نهادینه شده موجب برانگیختن تند و تیز بودن عمیقی در شخصیت فرد مورد نظر می شود. نیشداری و تند و تیزی به علت کوته نظری و منفی بافیش موجب تخریب شخصیت می شود. خشم اغلب تشدید شده و به نفرت تبدیل می شود. اگر فرد با خشم نهادینه شده نیز قدرت به دست بیاورد، آنگاه این خشم می تواند منجر به خشونت، انتقام، کینه‌جویی و جنایت شود. تکبر یا فخر. تکبر یا فخر به صورت اغراق و بزرگنمایی اهمیت خود شخص تعریف می شود. فرد مغرور و متکبر با مبالغه و گزافه‌گویی‌اش موجب تغییر حالت خودش می شود. قربانیان تکبر کسانی‌اند که از لحاظ قدرت، دانش یا تجربه همتراز فرد متکبر نیستند. قربانی در مقابل فرد مغرور و لافزن و فخرفروش احساس بیکفایتی می کند. او باور می کند که به علت کمبود دانش، تجربه یا قدرت فرد بی‌لیاقت و بیکفایتی است. هر کسی که هم سطح شخص متکبر باشد، او را فرد مغرور و متکبر می داند. تکبر راهی برای حفاظت از شخص در برابر شرم است. بعد از سالها تکبر، شخص متکبر آنقدر از خود بیگانه می شود که واقعا نمی داند کیست. این یکی از مصیبت‌های بزرگ لاک‌های دفاعی شرم است. نه فقط شخص را از دیگران پنهان می کند، بلکه او را از خودش نیز پنهان می کند. انتقاد و ملامت. انتقاد و ملامت شاید معمول ترین روش های انتقال میان فردی شرم است. اگر من احساس خفت و خاری و تحقیر بکنم، می توانم این احساس را با انتقاد و ملامت فرد دیگر کاهش دهم. همانطور که وارد چگونگی شکست دیگری می شوم، از احساس شرم خودم بیرون می آیم. انتقاد و ملامت کردن راهبردهای دفاعی در برابر شرم سمی هستند. آنها عوامل مؤثر تغییر حالتند و در صورتی که مدت طولانی از آنها استفاده شود به صورت عادت در می آیند. بچه هایی که در معرض انتقاد و ملامت قرار می گیرند، شرم در وجودشان نهادینه می شود. بچه ها برای رمزگشایی از رفتار دفاعی والدینشان راهی ندارند و وقتی مادر با حالتی نالان می گوید تو هرگز به فکر هیچ کس جز خودت نیستی، به این صورت تعبیر می شود من بد هستم. مادر ممکن است از وضعیت زندگی، ازدواج و خانه شرمنده و ناراحت باشد. به جای گفتن من احساس بدی دارم و همکنون از وضعیت زندگیم درمانده و مستأصل هستم میگوید تو هرگز به فکر هیچ کس جز خودت نیستی. در حالی که مادر انتقاد و ملامت میکند از دست شرم سمیش راحت میشود، ولی کارش بیشرمی است. وقتی والدین بیشرمانه رفتار میکنند، بچه هایشان باید آن را به حساب شرم سمی والدین بگذارند. داوری و نتیجه اخلاقی گرفتن. قضاوت یا داوری و نتیجه اخلاقی گرفتن از شاخه های کمالگرایی هستند. نتیجه اخلاقی گرفتن و داوری راههایی برای کسب پیروزی در رقابت معنوی است. بد یا گناهکار نامیدن دیگران راهی برای احساس صالح بودن است. چون این احساس یک تغییر حالت قدرتمند است و می تواند به صورت عادت شدید درآید.
وقتی کسی از کمالگرایی، اخلاقگرایی و داوری برای تغییر حالت شرم خودش استفاده می کند، در عمل احساس بیشرمی می کند. بچه هایی که قربانیان کمالگرایی، داوری و اخلاقگرایی هستند، مجبورن شرم والدینشان را تحمل کنند. این نه تنها خشونت عاطفی و خراب کردن روحیه است، بلکه نوعی خشونت معنوی نیز محسوب می شود، زیرا فقط خداوند کامل و بی‌عیب است. فقط خداوند است که از شرم بری و پاک است. کسی که رفتار بی‌شرمانه دارد در حقیقت می خواهد نقش خداوند را بازی کند. در نتیجه بچه های والدین بی‌شرم در تجربه و شناخت خداوند اعتقادی ضعیف دارند. تحقیر و بیزاری. در تحقیر و نکوهش، یک فرد از فرد دیگر به شدت بیزار و متنفر است. در تحقیر یا بی‌حرمتی، شخصیت فرد دیگر کاملاً رد می شود. والدین، معلمان و مبلغان مذهبی اغلب نسبت به بچه ها، دانش آموزان و پیروان رفتار تحقیرآمیز دارند. وقتی پدر، مادر یا معلم فرد تحت سرپرستیش را تحقیر می کند، آن شخص خودش را آدم بد می پندارد و احساس می کند به دلایل نامطمئن طرد شده است. بچه با شنیدن صدای سرپرست انتقاد کنندش خودش را ملامت می کند. بچه به هیچ طریق نمی تواند از خودش حفاظت کند. شناسایی به بچه اجازه می دهد تا احساس حفاظت شدن کند. بچه به همان صورت که خودش ملامت شده است، دیگران را ملامت می کند. ارباب‌وار رفتار کردن، ریاست کردن یا ارباب‌وار رفتار کردن یعنی پشتیبانی، حفاظت یا دفاع کردن از کسی که در منافع دانش یا قدرت برابر نیست. در صورتی که کسی حمایت، حفاظت یا دفاع شما را نخواسته است. ارباب‌وار رفتار کردن باعث می شود تا فرد دیگر احساس شرمندگی کند. انتقال میان فردی شرم از طریق ارباب‌وار رفتار کردن بسیار نامحسوس است. در ظاهر به نظر می رسد شما از طریق پشتیبانی و تشویق دارید به فرد دیگر کمک می کنید، ولی در واقع این کمک کردن کمک واقعی نیست. ارباب با رفتار کردن یا بند نوازی کردن لاک دفاعی شرم است و معمولا تحقیر و خشم پرخاشگر کنش پذیر را پنهان می کند. مراقبت و کمک. شاید عجیب به نظر برسد، ولی مراقبت و کمک کردن به فرد دیگر اغلب شرمش را تشدید می کند. مراقبت یک قاعده معمول نظام خانواده است. مراقبت عملاً به شخص دیگر کمک نمی کند. کمک کننده ها یا مددیارها همیشه به خودشان کمک می کنند. شخصی که احساس نقص و کمبود می کند، احساس می کند ناتوان و بیار و یاور است، چون این فردی احساسات کمبودش را با کمک کردن به دیگران و مراقبت کردن از آنها تغییر می دهد. وقتی او از دیگران مراقبت می کند، درباره خودش احساس خوبی دارد. بنابراین هدف مراقبت، مراقبت کردن است، نه خوب شدن کسی که از او مراقبت می کند. مراقبت فعالیتی است که فرد را از احساس بیکفایتی خودش دور می کند. دور کردن یا پرت کردن حواس شخص از احساسات بیکفایتی راهی برای تغییر حالت شخص است. مراقبت و کمک کردن به عنوان راهکارهای دفاعی علیه شرم سمی منجر به توانمندسازی یا نجات بخشی می شود. مراقبت همسر از یک مرد الکلی عملاً باعث تقویت بیماری الکلی می شود و در نتیجه شرم سمی را افزایش می دهد. والدین اغلب از بچه هایشان مراقبت می کنند و آنها را توانمند می سازند و برای آنها همان کارهایی را انجام می دهند که برای خودشان می توانستند. بچه ها احساس بیکفایتی و ناتوان بودن می کنند. نجات دادن یا توانمند ساختن و مراقبت نوعی ربایش است. یعنی حس موفقیت و قدرت شخص دیگر را می رباید و در نتیجه موجب افزایش شرم سمی می شود. خوشنود کردن مردم و خوشرفتار بودن. افراد خوشرفتار و معشوقه ها نیز عملشان بدون شرم است و شرمشان را به دیگران منتقل می کنند. دکتر جورج باخ و دکتر هرب گولدبرگ در کتابشان به نام پرخاشگری خلاق به طور مفصل درباره رفتار عصبی مردمان خوشرفتار و مؤدب صحبت کردند.
خوشرفتار بودن از چند جهت لاک دفاعی فرهنگی و رسمی شرم سمی است. آدم خوشرفتار پشت ظاهر یک آدم دوست داشتنی پنهان می شود. هدف فرد خوشرفتار تصویر خودش است، نه شخص دیگر. خوشرفتار و مؤدب بودن اصولاً راهی برای بازیچه قرار دادن مردم و وضعیت هاست. با انجام دادن این کار فرد از هر گونه تماس هیجانی واقعی یا صمیمیت اجتناب می کند. با اجتناب از صمیمیت می تواند مطمئن شود که هیچ کس به خود واقعیش پی نخواهد برد. خود واقعی یعنی شخصیت با زمینه شرم، ناقص و معیوب. باخ و گولدبرگ ارزش خوشرفتار بودن را خلاصه کردند. خوب بودن مخرب شخصیت است و به طور غیر مستقیم موجب شرمنده شدن دیگران می شود، زیرا خصمانه است. فرد خوب 1. مایل است جوی ایجاد کند که در آن هیچ کس نتواند هیچ بازخورد صادقانه‌ای بدهد. 2. موجب توقف رشد دیگران می شود، زیرا او هرگز هیچ بازخورد صادقانه‌ای نمی دهد. این عمل دیگران را از اظهار یک دلیل واقعی علیه او محروم می کند. دیگران به خاطر احساس عصبانیت علیه این فرد خوب احساس شرم و گناه می کند. دیگری پرخاشگریش را علیه خود بر می گرداند و خجالت می کشد. 3. رفتار خوب غیر واقعی دارد و محدودیت های شدید در هر رابطه ایجاد می کند. حسادت. شاید ریچارد شرایدان حق داشت که بگوید هیچ اشتیاقی به قدرتمندی حسادت ریشه در قلب انسان ندارد. دانته حسادت را یکی از گناهان مرگبار نامید. یک نویسنده کلاسیک می نویسد حسادت درد ذهن انسان است که انسانهای موفق باعث می شوند همسایگانشان به آن دچار شوند. معروفترین تعریف حسادت این است: ناراحت بودن از بخت عالی یا خوب دیگری. این ناراحتی اغلب با چند عبارت کلامی تحقیر کننده همراه است. با وجود این، عبارات حسادت آمیز می توانند خشم حاصل از بدگویی و کم ارزش کردن تا کنایه زیرکانه باشند. این کنایه زیرکانه است که حسادت را بسیار اسرارآمیز می کند. به علت این استعداد تغییر قیافه و پنهان بودن است که حسادت شکلهایی به خودش می گیرد که تشخیص آنها غیر ممکن می شود. شخص حسود ممکن است حسادتش را هم از دیگران و هم از خودش پنهان کند. یادم می آید داشتم به سخنان یک سخنران عمومی گوش می دادم و خودم را با او مقایسه می کردم. واقعا تحت تأثیر قدرت و انرژی روش ارائه سخنرانی و متن آن قرار گرفتم. بعدن وقتی این را با دیگران در میان گذاشتم با خودم گفتم واقعا قدرت و انرژی سخنرانی را دوست داشتم. اگرچه باید اعتراف کنم که تعجب کردم چطوری او مجبور بود سخنرانیش را از روی یادداشت‌هایش بخواند. اگر شما از من پرسیده بودید که سوگند بخور که آیا به او حسودیت می شود یا نه، من سوگند می خوردم که من حسود نیستم. ولی در حقیقت من حسود بودم و به دنبال راهی می گشتم تا تمام آن حرفای مثبتی را که گفتم پس بگیرم. حسادت من به محتوای سخنرانی از آنجا آشکار شد که روی جزئیاتی مثل خواندن از روی یادداشت‌ها تمرکز کردم. بعدن وقتی درباره این سخنران صادقانه قضاوت کردم، فکر کردم که این حالت خیلی دراماتیک و خودمحورانه بود. آنچه را دوست نداشتم خودپسندی او بود. این یک تمرکز عادی است وقتی که حسادت به شکل خارشماری یا پست انگاری ظاهر شود. تقریبا وقتی حسادت چیزی را بی‌اعتبار می‌کند، تصویر خودپسندی خودمان است. من خیلی از مردم را دیدم که بعد از ارائه سخنرانی نزد من می‌آیند و می‌گویند سخنرانی خیلی عالی بود، ولی چرا برای گفتن ایده اصلیتان چنین مکانی را انتخاب کرده اید؟ چون این تعریف و تمجیدی واقعاً تأکید بر دانش فرد دیگر و اثبات آن است. چون این خودپسندی نوعی تلاش برای تحریک حسادت در شخص حسود است. ولی شخص حسود خودپسندی خود را انکار می کند، درست به همان صورت که آنها انکار می کردن. علاوه بر خودپسندی، حسادت ممکن است خودش را به صورت تحسین یا حرص و طمع نشان دهد. درباره تحسین یادم می آید یک روز از احساس خودم بدم آمد، زیرا دیدم دارم از کسی که واقعا به او حسودی می کردم با آب و تاب تعریف می کنم. و
بعدن فهمیدم آنچه من می گفتم تقریباً برخلاف آن چیزی بود که احساس می کردم. این دیگر نهایت تغییر قیافه حسادت بود، یعنی متضاد واقعی مکنونات قلبی من. لسلی باربر در این زمینه به زیبایی می گوید تحسین واقعی آری از اراده آگاهانه است و همیشه نماد سکوت را به همراه دارد. تحسین حسود گاهی اوقات با هیاهوی تصدیق عمومی همراه می شود. هرچه نیش زدن حسادت بیشتر باشد، اشتیاق حسود که باید خودش را به عنوان تحسین کننده نشان دهد بیشتر می شود که این اشتیاق با واکنش های کمتری از طرف دیگران همراه می گردد. کودکانه ترین شکل حسادت حرص و طمع است. وقتی من به کسی حسودی می کنم، به چیزی یا خصوصیاتی که او دارد غبطه می خورم. خردمندی، شجاعت، جذابیت و غیره. آدم حسود به طرز معجزه آسایی باور دارد که اگر او آن ویژگی را داشت خیلی خوب می شد. حسادت نوعی حرص و افزون طلبی است که با تبلیغات مدرن امروزی تشدید می شود که باعث می شود از آنچه داریم رضایت کامل نداشته باشیم. نهایت خودپسندی، تحسین و زیاده خواهی لباس های مبدل حسادتن که به عنوان لاک دفاعی موضوع اصلی که شرم سمی است به کار می روند. درک برتری و تفوق فرد دیگر باعث ارزیابی جدی شخصیت خود می شود. دارا بودن زمینه شرم سمی باعث تشدید احساس سرخوردگی از خود می شود. عالی بودن و برتری فرد دیگر درد شخصیت گسیخته شده را تشدید می کند. برای اجتناب از این درد، حسادت شکل توهین خودپسندانه را می گیرد. تحسین به شکل تمجید خالی از تبعیض بیشتر از انتقاد می تواند باعث شرمندگی طرف مقابل شود. فابر در این باره می گوید ممکن است این حالت از حسادت خودش نسبت به تصویری متعالی که ما بر او تحمیل کرده ایم و آگاهیش از اختلاف شدید بین آن تصویر و تصویری که خودش از شخصیت خود دارد ناشی شود و حتی او را بیشتر به یاد محدودیت‌هایش بیندازد. حسادت به صورت تحسین و تحقیر خودپسندی دیگران راه‌هایی هستند که شرم سمی را به صورت میان فردی منتقل می کنند. حسادت به صورت زیاده خواهی و حرص بر اساس این باور با زمینه شرم استوار است که من فقط به وسیله عاملی خارج از خودم می توانم موفق شوم. رفتارهای وسواسی و اعتیادآور. در کتابم به نام خانواده نشان دادم که میزان رفتارهای وسواسی و اعتیادآوری که وجود دارند خیلی بیشتر از اعتیادهایی است که اکثر مردم با آنها آشنا هستند. اغلب با تمرکز فوق‌العاده بر الکل و مواد مخدر این حوزه را محدود می‌کنیم. پیا ملودی اعتیاد را به این صورت تعریف کرده است. عملی که برای اجتناب یا دوری از واقعیت غیر قابل تحمل به کار می‌رود. چون این عمل درد غیر قابل تحمل را برطرف می کند، بالاترین اولویت ما می شود. بر بخش اعظم زندگی ما مسلط می شود و انرژی زیادی را از سایر جنبه های زندگی ما می گیرد. در نتیجه، نتایج زیانباری برای زندگی دارد. هر دردی که زمینه شرم داشته باشد غیر قابل تحمل است. درد جسمانی وحشتناک است ولی لحظاتی آرام می گیرد. انسان امیدوار است که بالاخره مداوا می شود. گسیختگی درونی شرم و ناراحتی شخصیت ذاتیتان مزمن است و هرگز از بین نمی رود. هیچ امیدی برای درمان آن نیست زیرا فردی ناقص هستید. هیچ رابطه ای با خودتان یا با فرد دیگری ندارید. شما کاملا تنها هستید. شما منزوی و دچار دردی مزمن هستید. شما نیاز دارید از دست این درد غیر قابل تحمل خلاص شوید. نیاز به چیزی خارج از خودتان دارید تا احساسات وحشتناکتان درباره خودتان را دور کنید. نیاز به چیزی یا کسی دارید تا تنهایی غیر انسانیتان را برطرف کند. نیاز به تجربه‌ای دارید که حالتان را تغییر دهد و بهبود بخشد. برای تغییر حالت راه‌های بیشماری وجود دارد. هر راهی که برای تسکین درد تغییر حالت به کار رود به طور بالقوه اعتیادآور است و اگر ناراحتی زجرآورتان را برطرف کند بالاترین اولویتتان و مهمترین رابطه‌تان خواهد بود.
هر راهی که برای تغییر حالت انتخاب کنید رابطه‌ای خواهد بود که مقدم بر تمام روابط زندگیتان می شود. درست مانند درد جسمانی آزاردهنده که برای متوقف کردن و تسکین آن از هر کاری فروگذار نخواهید کرد. آیا تا کنون دندان درد شدید داشته اید؟ در آن حالت نمی توانید به هیچ چیز و هیچ کس فکر کنید. تمام تمرکزتان روی درد دندان است و به قول معروف دندان محور می شوید. اگر دکتر دارویی برای رفع دندان درد تجویز کند، آن دارو نسبت به همسر، کار و خانواده در اولویت قرار می گیرد. هر چیزی که درد مزمنتان را بهبود بخشد، بر همه چیزهای دیگر اولویت خواهد داشت. این رابطه تغییر حالت نیز مزمن خواهد شد، زیرا درد مزمن است. کهنگی و پایداری درد برای زندگی خطرآفرین و آسیبزا خواهد شد. همه کار خواهید کرد تا تغییر حالتتان حفظ شود. اگر کسی بخواهد این رابطه را از شما دور کند، حالت روحیتان عوض خواهد شد و ثابت خواهید کرد که چقدر به آن رابطه نیاز دارید. هر گونه نتایج زیان بخش آن را انکار خواهید کرد. با وجود این حقیقت که آن رابطه برای زندگیتان زیان آور است، باور خواهید داشت که برایتان خوب است. به این ترتیب تغییرات حالتی که برای دور کردن شرم سمی استفاده می کنیم اعتیادهایمان می شوند. اگر دارای زمینه شرم باشی، تمایل به نوعی اعتیاد خواهید داشت. اعتیادها لایه بیرونی دفاعهایمان در برابر شرم سمی را تشکیل می دهند. فاسوم و میسون در این باره می گویند یکی از آشکارترین و شناخته ترین جنبه های شرم رفتار اعتیاد آور است. اعتیاد شرم را پنهان و آن را تقویت می کند و شرم سوخت اعتیاد می شود. علاوه بر آن اعتیاد معمول ترین و بیشترین بیماری خانوادگی است. دوباره فاسون و میسون می نویسند اعتیاد اصل سازمان دهنده مرکزی نظام خانواده است و علاوه بر شرم نظام خانواده را حفظ می کند. وقتی اعتیاد را در خانواده ها بررسی می کنیم، باید نقش شرم خانواده ها را مد نظر داشته باشیم. اعتیاد های خوراکی و بلعی. برخی از پدیده های تغییر حالت اصولا اعتیاد آورتر از دیگر پدیده ها هستند. به این دلیل است که مواد شیمیایی و غذا کانون رفتار اعتیاد آور و وسواسی شدند. الکل و سایر مواد مخدر. بعضی از مواد شیمیایی ذاتاً خاصیت اعتیادآور دارند. داروی مخدری مانند الکل که بر فعالیت الکتریکی سیستم لیمبیک تأثیر می‌گذارد، خواص اعتیادآور قدرتمندی دارد. الکل یک داروی محرک رفتاری است، زیرا خویشتنداری را تضعیف می‌کند. الکل یک ماده شیمیایی تغییر دهنده ذهن است و در صورت مصرف دراز مدت بر تغذیه و ساختمان شیمیایی بدن به طور جدی تأثیر می گذارد. مراحل شفاف و فزاینده اعتیاد مشاهده شدند و اکنون پژوهشگران این رشته به اتفاق آرا آن را پذیرفتند. اکنون درباره دو نوع الکلیسم صحبت می شود. یک نوع آن به نظر می رسد نتیجه ضعف ژنتیکی طبیعی و آمادگی قبلی در برابر عدم تحمل الکل است. نوع دیگر الکلیسم به نظر می رسد در دوره های طولانی مصرف مزمن حاصل می شود. آنچه همه روی آن توافق دارن این است که بچه های معتادان به الکل 5-9 برابر بیشتر از بچه های خانواده های غیر الکلی شانس الکلی شدن دارن. در مورد خود من، مادر بزرگ والدین من و پدرم ظاهرن هر دو از افراد الکلی ژنتیکی بودن. بنابراین من از همان اول با نوشیدن الکل مشکل پیدا کردم. من از 15 سالگی شروع به نوشیدن الکل کردم و به اختلال حافظه دچار شدم و این را یاد زدودگی می گویند. یاد زدودگی یا فراموشی نوعی ضعف حافظه است. خاطرات مربوط به تجربه ها بعد از رسیدن به آستانه تحمل از یاد می روند. فراموشی یک علامت هشدار قوی درباره الکلیسم ژنتیکی است. داده‌های ژنتیکی این موضوع را رد می‌کنند که شرم سمی هسته اعتیاد است. هرگز یک مورد الکلیسم ژنتیکی خالص وجود نداشته است. صادقانه باید بگویم من هرگز یک مورد الکلیسم ژنتیکی خالص نبودم.
من حدود 500 فرد الکلی را مشاوره دادم و برنامه افراط استفاده از مواد مخدر پالمر را در لس آنجلس به مدت 4 سال اداره کردم و قبل از آن به مدت 10 سال مشاور آن برنامه بودم. در تمام آن سالها هرگز کسی را ندیدم که مسائل ترک و جدا شدن و شرم نهادینه شده همراه با اعتیاد جسمی نداشته باشد. حدس من این است که این موضوع برای سایر داروهای آرام بخش مانند قرصهای مسکن و خواب‌آور و نیز برای داروهای محرک، داروهای توهم انگیز، نیکوتین و کافئین نیز صادق است. با فاسون و میسون موافقم که اعتیاد بیشتر از یک بیماری قابل شناسایی است. من ترجیح می دهم واژه معتاد شدن را برای توضیح این مشکل به کار ببریم. من هزاران معتاد را دیدم که یک اعتیاد را ترک کرده و اعتیاد جدیدی را شروع کردن. موضوع بهبودی کلیدی بر کار غم و اندوه متمرکز است. درباره این کار در فصل 7 صحبت خواهم کرد. همراه با پیش زمینه شیمیایی خودم در مورد الکلیسم و اعتیادهای شیمیایی دیگرم از شرم سمی نیز آسیب دیدم. برای بهبودی مجبور شدم شیشه الکل را کنار بگذارم و نیز مجبور شدم کاری را که در بخش دوم و سوم این کتاب شرح خواهم داد انجام دهم. بیماری‌های غذایی. بیماری‌های مربوط به خورد و خوراک یا اعتیادهای غذایی نیز ترکیبی از عوامل ژنتیکی و ناهنجاری‌های عاطفی هستند. اعتیادهای غذایی نشانه‌های شفافی از شرم سمی‌اند. روانشناسی بالینی بیماری غذایی را به 4 دسته تقسیم می کنند. اضافه وزن داشتن، فربهی، کم اشتهایی عصبی، ناخوشی گرسنگی و آنچه به آن ناخوشی چاقی و لاغری گفته می شود. فربهی یا اضافه وزن داشتن. در آمریکا حدود 34 میلیون نفر به بیماری فربهی یا چاقی دچارند که 60% آن را زنان و 40% را مردان تشکیل می‌دهند و اضافه وزن دارند. فاسون و میسون فربهی یا بیماری چاقی را داشتن بیش از 15 پوند حدود 7 کیلوگرم اضافه وزن تعریف می‌کنند. به طور کلی بعضی ها برای توجیه رفتار چاقی دلایل قوی می آورند و نتایج زیانبار آن را برای زندگی انکار می کنند. اینها عبارتند از بیماری های غده‌ای، بیماری موروثی، پیری، حاملگی، شیوه های زندگی، خورد و خوراک اجتماعی ضروری و اغلب شنیدم می گویند داشتن استخوان های بزرگ. بدون شک برای چاقی و داشتن اضافه وزن یک سری پیش زمینه ژنتیکی نیز وجود دارد. به نظر می رسد هیچ کس دقیقا نمی داند چه قسمتی از این مشکل ژنتیکی است. با وجود این تا این تاریخ 6 ژن چاقی کشف شده است. بحث من به مؤلفه های هیجانی این بیماری محدود خواهد شد. جین میدلتون موز متخصص روانشناسی بالینی در منطقه سیاتل آمریکا در کتاب کودکان روان آسیب کشف دوباره شخصیت مطرود در حالی که در فرودگاه نشسته بود از مشاهده منشأهای یک اعتیاد غذایی ممکن گفت. یک مادر و پدر داشتن با هم مشاجره می کردن. بچه 18 ماهه‌شان را روی صندلی کنارشان دراز کرده بودن. آنها هیچ توجهی به بچه نداشتند. هر بار که بچه می‌خواست سر صدا کند، مادر بطری آب میوه را در دهان بچه می‌گذاشت. شخصی کنار بچه نشسته بود و او را نگاه می‌کرد. بچه هراسان شروع به گریه کرد. مادر نگاهی به کیف دستیش انداخت و بطری پر از شیر را بیرون آورد و در دهان بچه گذاشت. پدر و مادر بچه هر دو بیش از 10 کیلو اضافه وزن داشتند. این بچه داشت مدل پرخوری را از پدر و مادرش یاد می گرفت. همچنین یاد می گرفت چگونه عواطفش را با غذا سرکوب کند. حداقل یک بخش از پویایی اضافه وزن داشتن نتیجه الگوی زیاده روی ها و افراط هایی است که در یک خانواده ناسالم آموخته می شود. افراد چاق یا از لحاظ احساسات خشم یا از لحاظ غم و اندوهشان دارای زمینه شرمند. آنها احساس پوچی و تنهایی کرده و در خوردن غذا افراط می کنند تا به نوعی این احساس تهی بودن را جبران کرده باشند. مردم فکر می کنند با خوردن و پر کردن معده می توانند خشم را از خود دور کنند و پر کردن شکم را بهتر از ابراز خشم می دانند.
افراد چاق اگر احساس غم و اندوه یا خشم عمیقی کنند، اغلب خیلی شاد و شنگول رفتار می کنند تا ترس از شرم بالقوه‌شان را بپوشانند. برای خیلی از افراد، رژیم‌های غذایی بزرگترین حقه‌ای است که در مورد مردم ناراحت از چاقی به کار می رود. 95% افرادی که رژیم می گیرند در 5 سال بعد دوباره به وزن اولیه برمی گردند. رژیم‌های غذایی یکی از متضادترین جنبه‌های شرم سمی است. هنگام رژیم گرفتن و کم کردن وزن، فرد احساس کنترل و غلبه بر مشکل را دارد. همانطور که قبلا دیدید، کنترل یکی از راهبردهای اصلی در لاک دفاعی بردن شرم است. تمام لایه‌های دفاعی شرم تلاش می‌کنند از بیرون کنترل کنند تا شرم از درون آشکار نشود. یکی از علائم مشخص در نامیدن شرم سمی طرح کنترل رهایی است که فاسوم و میسوم در کتابشان به نام مقابله با شرم درباره آن نوشتند. عکس 3 نمونه ای از کارشان در این مورد است. کنترل و رهایی قطبیت های طبیعی فعالیت انسان هستند. همانطور که در کودکی یاد می گرفتید چگونه تعادل ماهیچه ها را حفظ کنید، اکنون نیز باید روش کنترل و رهایی را بیاموزید. وقتی شرم سالم نهادینه می شود، سمی می گردد و تمام تعادل ها و مرز ها را به هم می ریزد. شما متظاهر و پر آب و تاب می شوید یا بهترین بدترین می شوید. با شرم سمی شما یا کمتر از انسان مادون موفقیت یا بیشتر از انسان مافوق موفقیت هستید. شما یا فوق‌العاده اید یا مانند یک کرم هستید. یا همه چیز هستید یا هیچ چیز. یا کنترل کامل وسواسی دارید یا بدون کنترل معتاد هستید. آنها از لحاظ داخلی با هم ارتباط دارند. فاسوم و میسون می نویسند وقتی شرم زیر لایه کنترل و رهایی قرار می گیرد به نظر می رسد هر دو طرف تنش را تشدید می کند. شرم دینامیک کنترل را کینه‌جوتر و بیگذشتر و دینامیک رهایی را خود ویرانگرتر می سازد. هرچه کنترل فرد بیشتر باشد نیازش به تعادل رهایی بیشتر شده و خود ویرانگری بیشتر می شود و نیاز به کنترل بیشتری پیدا می کند. رژیم‌های غذایی از این چرخه کنترل و رهایی پیروی می‌کنند. اعتیاد است و فرقی نمی‌کند که چه نوع اعتیادی باشد. کلمه اعتیاد به معنی تسلیم شدن است و از کلمه لاتین گرفته شده است. معتاد شدن یعنی تسلیم شدن فرد به چیزی. پاسخ معتادها این است که سعی نمی‌کنند اعتیاد را کنترل کنند. جواب این است که از ناتوانی و عدم مدیریت و تسلیم شدن آگاهند. تسلیم شدن یعنی مواجهه با این حقیقت که فرد نمیتواند آن را کنترل کند. به این دلیل است که آن را اعتیاد میگویند. ناخوشی چاقی و لاغری. بسیاری از اعتیادهای غذایی آشکار نیستند. در ناخوشی چاقی لاغری فرد مدام روی غذا وسواس دارد. وسواس ذهنی نوعی تغییر حالت و در واقع نوعی پریشانی ذهنی محسوب میشود. وقتی مدام در ذهنتان به خوردن یا نخوردن فکر می کنید، حواس خودتان را از احساساتتان دور می کنید. من سال هاست که با این ناخوشی شخصا درگیرم. مثلا رژیم غذایی من این است. 1 دونات یا 1 تکه کیک هویج می خورم. معمولا این رژیم را موقع مسافرت دارم. اینجاست که تنهایی و آسیب پذیری من بیشتر آشکار می شود. من معمولاً برای تمام کارهای دشواری که انجام دادم به خودم جایزه می دهم. وقتی شیرینی می خورم فاز رهایی آغاز می شود. من در مورد آنچه انجام دادم وسواس به خرج می دهم. اکنون به خودم می بالم. ممکن است کمی بیشتر بخورم. فقط برای امروز خواهم خورد و فردا خودم را کنترل خواهم کرد. اوه ولی فردا هرگز نمی آید. شکر بیشتری را می طلبد. وسواس ذهنی مرا به فکر کردن درباره شیرینی ها وادار می کند و من تسلیم شده و وارد سیکل رهایی می شوم. این سیکل معمولا تا زمانی طول می کشد که شروع به نفس زدن بکنم. آنگاه می دانم وقت رژیم، ورزش و دست برداشتن از شیرینی هاست. در اینجا مانند تمام رفتارهای وسواسی اعتیادی تعادل وجود ندارد. یا همه چیز یا هیچ چیز. کمخوری یا بی اشتهایی عصبی.
تعداد زنان روزه‌دار و خودگرسنگی دهنده در فرهنگ ما رو به گسترش است. بی اشتهایی یا کم خوراکی بیگمان یکی از متضادترین و تهدیدآمیزترین بیماری‌ها در میان تمام بیماری‌های غذایی است. این بیماری در میان خانواده‌های ثروتمندی که دختران با سنین 13 تا 25 سال دارند بسیار معمول است و به سرعت در میان بعضی از مدارس خصوصی ثروتمند در حال گسترش است. بی اشتهایی یا کمخوری عصبی اغلب در میان خانواده‌های بیشتر شایع است که فرهنگ کمالگرایی بر آنها حاکم است. خانواده‌های ثروتمند اغلب بر اعمال خود انگار تمرکز دارند. احترام و آبرومندی و طبقه اجتماعی بالاتر نگاه و تجسم بسیار ویژه‌ای دارد که باید آن را حفظ کرد. الگوهای زیر بسیار غالبند: کمالگرایی، عدم بیان احساسات، قاعده گفتگو ممنوع، یک پدر کنترل کننده و اغلب ظالم و سختگیر، یک مادر وسواسی کاملا بدون کنترل روی غمگینی و خشمش، یک ازدواج با صمیمیت کاذب و خوش ظاهر، ترس زیاد از کنترل خارج شدن کل نظام خانواده، وصلت‌های خلاف میل. این عوامل به صورت‌های گوناگون ظاهر می‌شوند. شخص بی اشتها با گرسنگی کشیدن و کاهش وزن کنترل خانواده‌اش را در دست می‌گیرد. او استعاره کار غلط خانواده است. او به شدت کنترل می‌شود. تمام احساسات را انکار می‌کند و با دیواره‌ای از تظاهر پوشانده شده است. او بلاگردان خانواده می شود. پدر و مادر از ترس اینکه بلایی سرش نیاورد با او صمیمی تر می شود. اعتیاد معمولاً با چرخه های تغذیه، روزداری و یک میل شدید به شیرینی ها شروع می شود. اغلب با ورزش و افسردگی همراه است. با پیشرفت بیماری اغلب از ملین ها و استفراغ اجباری استفاده می شود که با گرسنگی همراه است. تغییرات زیادی در حالت بیمار به وجود می آید و در مراحل گوناگون گرسنگی سطح هوشیاری تغییر می کند. بی اشتهایی حالت امتناع از انسان بودن را که در قلب شرم سمی قرار دارد تشدید می کند. این حالت شامل تحقیر و ناخشنودی از بدن می شود. این تحقیر تا مرحله چشم‌پوشی از زندگی ذاتی و هیجانیشان ادامه می یابد. زنانی که به بی اشتهایی عصبی دچارند با انکار علائم زنانگی مانند قاعدگی و رشد پستانها از رابطه جنسی خودداری می کنند. آنها با امتناع از خوردن غذا از هیجانهایشان چشم پوشی می کنند. برای این افراد بی اشتهایی غذایی با هیجانها برابری می کند. چون تمام هیجانهایشان با شرم رابطه دارند، خودداری از خوردن غذا راهی برای اجتناب از احساس شرم سمی است. همچنین بین مادر و دختر درگیری وجود دارد. دختر اغلب ناقل غمگینی و خشم فروخورده مادرش درباره پدر است. این احساس باعث استیصال می شود زیرا اینها عواطف سرکوب شده عمیقی دارند. بنابراین گرسنگی کشیدن و اجتناب از خوردن نوعی حفاظت و دفاع در برابر احساس این هیجان‌های طاقت فرساست. بی اشتهایی پیچیده است و ریشه در تغییر حالت شرم خانواده دارد. باور این که بتوانید زندگی کنید در حالی که از خوردن غذا امتنا می کنید نهایت طرد حالت انسانیت است و کوششی است برای بالاتر از انسان بودن. ناخوشی گرسنگی، اشتهای غیر طبیعی. افراد دارای بی اشتهایی عصبی اغلب مشکل گرسنگیشان را از طریق چرخه زیاده روی در خوردن و نوشیدن و سپس بیرون ریزی حل می کنند. ناخوشی گرسنگی یا جوع گاوی را می توان بدون هیچ ناخوشی بی اشتهایی قبلی داشت. این بیماری به زنان محدود نمی شود زیرا بسیاری از مردان به خاطر اعتیادشان به ورزش بدنسازی دچار اشتهای غیر طبیعی می شوند. بسیاری از مردان معتادان بدنسازی به خاطر حفظ تراوت بدنشان شروع به استفراغ غذاهایی می کنند که خوردن. کافمن به طور مشخص علاوه بر بی اشتهایی عصبی، اشتهای کاذب و بیماری وسواس خوردن غذای زیاد و سپس استفراغ عمدی آن را به عنوان سندروم هایی با زمینه شرم می داند. او می گوید هر دو عمل زیاده روی در خوردن و سپس استفراغ آن نشانه های شرم سمی وجود دارد. او به پیروی از تام کینگز
استفراغ غذا را به عنوان جایگزینی برای نیازهای میان فردی می داند که به شرم وابسته است. وقتی کسی احساس پوچی می کند، احساس گرسنگی بخشی از وجود آن شخص است. شخص ناامیدانه می خواهد تشویق و تحسین شود، ولی اینها از طریق شرم، تابو یا منع شدن. بنابراین شخص به جای آنها به غذا میل پیدا می کند. غذا هرگز نمی تواند جوابگوی اشتیاق فرد باشد و وقتی اشتیاق به شرم تبدیل می شود، آنگاه فرد بیشتر غذا می خورد تا شرم را بی‌حس کند. فراشرم، خود شرم، شرم درباره خوردن به صورت مرموز و افراطی، نوعی جابجایی اثر تبدیل شرم مربوط به شخص به شرم مربوط به غذاست. پویایی شرم به صورت چاقی رخ می دهد. در اشتهای غیر طبیعی، سیکل پرخوری شرم را تشدید می کند که باعث آغاز چرخه پاکسازی می شود که خود بیزاری و خود تحقیری را زیاد می کند. استفراغ کردن یک واکنش بیزاری است. یک وضعیت هیجانی نفرت انگیز اغلب احساس حالت تهوع را آشکار می کند. ما می گوییم آن غذا با معده‌ام نمی سازه و منو مریض می کنه، یا نمیتونم اون غذا رو هضم کنم، یا اون غذا از گلوم پایین نمیره. استفراغ کردن ممکن است آگاهانه رفتاری برای پایین نگه داشتن وزن باشد، ولی متوسل شدن ناآگاهانه به استفراغ راهی است برای پاکسازی خود از شرم‌آوری غذایی که تازه بلعیده شده است. با استفراغ کردن انگار شخص خودش را با شرم شستشو میدهد. تامکینز استفراغ ناخوشی گرسنگی را به صورت بزرگنمایی عاطفه توصیف می کند. بزرگنمایی چیزی آن را به اوجش می رساند که به آن اجازه می دهد تا تخلیه شود. استفراغ تحقیر و خود بیزاری را تشدید می کند. این کار شرم سمی را به حد اکثر می رساند و یک اثر انفجاری به وجود می آید که در آن شخص احساس پاکسازی و تخلیص می کند. کافمن می نویسد با بزرگنمایی شدت و مدت احساسات تحقیر آنها سرانجام مصرف می شوند و آتششان خاموش می شود. بسیاری از مردم با زمینه شرم به نظر می رسد با احساساتشان درگیرند، زیرا هیجانات شدیدی از خود بروز می دهند. ولی همانطور که سرمک خاطر نشان کرده است، طغیانهای هیجانی راهی برای فائق آمدن بر احساسات است و یک راهکار آزار طلبانه کاهش و احساسات از طریق تشدید هیجان هاست. بزرگنمایی نیز می تواند در جهت مخالف پیش برود. احساسات را می توان تا نقطه انفجار تشدید کرد یا می توان آنها را تا نقطه بی‌حسی و کرختی تضعیف کرد. اعتیادهای احساسی بدون استفاده از مواد شیمیایی یا غذا راه‌های دیگری برای تغییر حالت وجود دارند. من قبلاً درباره فریب‌های احساسی توضیح دادم که در نتیجه آنها یک احساس نامطلوب با یک احساس مجاز خانواده جابجا می‌شود. هر هیجانی می‌تواند اعتیادآور باشد. معمول‌ترین اعتیاد به یک هیجان شکل عصبانیت تشدید شده است که ما آن را خشم می‌نامیم. خشم تنها هیجانی است که با شرم نمی‌تواند کنترل شود. در واقع عصبانیت تشدید شده ای که ما آن را خشم می نامیم عصبانیتی است که منتقل شده یا شرمگین شده است. عصبانیت مانند رابطه جنسی یک انرژی هیجانی محافظت شده است. عصبانیت یک احساس خود محافظ است. عصبانیت ما انرژی است که خودمان را با آن محافظت می کنیم. عصبانیت ما استقامت ماست. وقتی هویتمان به شرم آلوده می شود، از عصبانیتمان به صورت بی ثمر استفاده می کنیم. وقتی شرممان درگیر می شود، عصبانیت شرمدار به خش تبدیل می شود و سعی می کند تا ما را حفظ کند و وظیفه‌اش را انجام دهد. خشم اطرافیان را می ترساند. اعتیاد به خشم. وقتی خشمگین می شویم، در درون احساس یکی شدن می کنیم. دیگر احساس انشقاق نمی کنیم. احساس قدرتمندی می کنیم. همه ی افراد حاضر از ترس خود را جمع و جور می کنند. دیگر احساس بیکفایتی، بیلیاقتی و ناقص بودن نمی کنیم. مادامی که می توانیم با آن کارمان را راه بیاندازیم، خشم ما گزینه ما برای تغییر حالتمان می شود. به خشم معتاد می شویم.
در روزهای آغازین ازدواجم آدمی بسیار خشمگین بودم و به قولی معتاد به خشم بودم. در رابطه با شرم سمیم حد و مرزی نداشتم. تغییر حالت اولیم زمانی اتفاق افتاد که خواستم بابای خوبی برای بچه هایم باشم. به بچه هایم اجازه دادم تا تمام حد و مرز احساساتم را در نوردن. به خاطر نیازهای آنها از نیازهای خودم صرف نظر کردم. به استثنای نیازم به ظاهر شدن به عنوان یک پدر خوب و عالی، سرانجام این رفتارها از حد تجاوز کرد و کارد به استخوانم رسید. سرانجام شروع کردم به خشمگین شدن، داد و فریاد کردن بر سر همسرم و بچه ها. وقتی این کتاب را می نویسم در حیرتم که چرا این رفتار را به عنوان رفتاری ناسالم و خشونت آمیز نمی دیدم. این تنها راهی بود که برای حفاظت از مرزهایم و هسته داخلی با زمینه شرمم می شناختم. خشمگینی من وقتی شروع به متوقف شدن کرد که همسر و بچه هایم در مقابل من قد علم کرده و از خود دفاع کردن. البته این نوع رفتار همیشه یک عامل متوقف کننده نیست. مخصوصاً اگر مهاجم اهل خشونت فیزیکی باشد. باید خیلی مواظب باشید ولی این رفتار آنها باعث تقویت من شد. اکنون مدت 20 سال است که دارم روی خشم کار میکنم. میتوانم به شما اطمینان بدهم که این رفتار میتواند تغییر کند. خانواده های بسیاری را دیدم که بر اثر خشم نابود شدند. در یک خانواده من با مادری که معتاد به خشمگین شدن بود کار میکردم. او با خانوادهش ظالمانه رفتار میکرد و از خشمش برای پیشبرد اهدافش استفاده میکرد. اعتیاد به غمگینی، ترس، برانگیختگی و هیجان، نیکوکاری مذهبی و شادمانی. هر عاطفه یا هیجانی می تواند اعتیادآور باشد. اکثر ما وقتی این موضوع پیش می آید به شخصی فکر می کنیم که دچار سودازدگی یا اضطراب و ترس است. من اغلب با حالتی مواجه می شوم که اسم آن را اعتیادهای شادمانی گذاشتم. آنها لبخند سردی بر چهرهشان دارند. آنها هرگز عصبانی نمی شوند. آنها بی موقع می خندند و فقط درباره چیزهای خوشحال کننده و لذت بخش صحبت می کنند. احساس نیکوکاری تغییر حالت اصلی در میان معتادان به مذهب است. معتادان مذهبی مشکل عمده جامعه ما هستند. این ممکن است مهلک‌ترین و زیان‌آورترین اعتیادها باشد. زیرا برای یک شخص شکستن و نقص توهمات و انکارش ممکن است بسیار دشوار باشد. چگونه میتوان به کسی که خدا را دوست دارد و زندگیش را در راه کارهای نیک و خدمت به انسانها فدا میکند گفت که این کارش اشتباه است؟ وقتی این کتاب را مینوشتم به یاد دختر کشیشی افتادم که داشتم به او مشاوره میدادم. این دختر دارای زمینه شرم بود. او خودش را مانند روسپی بابل قدیم میپنداشت. او از طرف پدر کشیش با زمینه شرم و نیکوکارش طرد شده بود. این کشیش آنقدر سرگرم نجات ارواح و آقای شگفت‌انگیز شدن بود که برای دخترش وقت نداشت. یادم میاد سالها بعد کنفرانسی داشتم و او و همسر چاقش را دیدم. او هنوز پرفیست و افاده و پرخاشگر و بیار بود. چون این مردهای خطرناک، آنها شرمشان را با تشدید و تشویق نیکوکاری پنهان می کنن و آن را به بچه ها و پیروانشان منتقل می کنن. اگر دائم عصبانی هستید، یعنی از عصبانیتتان هراسانید، ممکن است همواره غمگین باشید. غمگینی شما تغییر دهنده حالت خشم شما خواهد بود. اگر شما عضو نوعی خانواده ناسالم هستید که در آن خانواده هرگز نمی دانستید چه انتظاری داشته باشید، ممکن است به این باور رسیده باشید که زندگی سرشار از هیجانهایی است که پشت سر هم اتفاق می افتند. شما ممکن است یاد گرفته باشید که باید به طور مداوم به دنبال اتفاقات جدید و غیر منتظره باشید تا هیجان ایجاد کنید. معتاد به هیجان. اعتیاد به شرم. افراد با زمینه شرم همیشه به شرم سمیشان معتادن و شرم سمی منبع و سرچشمه تمام تفکرات و رفتارشان است. همه چیز حول جلوگیری از افشا و آشکار شدن سازماندهی می شود. شما نمی توانید از نقابتان و دفاع در برابر افشا شدن دست بکشید. شرم سمی مانند یک گله کرگدن وحشی یا یک گروه کوسه ی آدم خار گرسنه است. نمی توانید از دفاع دست بردارید. اعتیاد به گناه.
شما ممکن است به گناه سمی نیز معتاد باشید. گناه سمی به شما می گوید حق منحصر به فرد شدن ندارید. حق ندارید گناه نکنید. وقتی تحت تأثیر نیروهای گناه سمی می مانید، مدام به دنبال فهرست گناهان خود هستید. زندگی مشکلی است که باید حل شود. نه راضی است که باید با آن زندگی کرد. شرم سمی باعث می شود تا مدام روی خودتان کار کنید و همه اتفاقات و اعمالتان را تجزیه و تحلیل کنید. هرگز وقت استراحت ندارید، زیرا همیشه چیزهای بیشتری وجود دارند که به آنها نیاز دارید. گناه بیش از اندازه سرتان را شلوغ می کند. وقتی واقعا ناتوان هستید، گناه راهی است که بتوانید احساس قدرت کنید. من مادرم را دیوونه کردم یا من مسئول مریضی او هستم. جملاتی هستند که ریشه در بزرگنمایی شرم سمی دارند. اعتیادهای فکری. افکار و فعالیت‌های ذهنی نیز به طور بالقوه اعتیادآورند. فرایندهای تفکر بخشی از هر اعتیادند. وسواس ذهنی یا فکر کردن مداوم روی چیزی بخشی از چرخه اعتیادآور است. این کار خودش هم اعتیادآور است. قبلا گفتم که لایه دفاعی غرور را جداسازی عاطفه یا ایزولاسیون عاطفه مینامم. با تمرکز روی یک فکر تکراری می توانید از احساسات دردناک پیشگیری کنید. همچنین می توانید با گردش و تعمق افکار در سرتان از احساسات جلوگیری کنید. می توانید به تفکر انتزاعی و غیر عملی نیز معتاد شوید. یکی از مدارک دانشگاهی من فلسفه است. من سالها عمرم را صرف مطالعه آثار فلاسفه بزرگ کردم. این کار خودش کار مضری نیست. برای من خواندن و آموزش فلسفه راهی برای بیرون آمدن از احساساتم بود. وقتی داشتم کتاب رساله خداشناسی اثر توماس آکویناس فیلسوف ایتالیایی یا اثر امانوئل کانت به نام نقد عقل محض یا رساله ویت جنتاین فیلسوف اتریشی درباره اثباتگرایی منطقی را می‌خواندن، کاملا می‌توانستم تغییر حالت شرم سمیم را احساس کنم. خودورزی و اندیشیدن اغلب راهی برای اجتناب از حالات درونی وابسته به شرم است. زیاد اندیشیدن شخص ممکن است اعتیادآور شود. تعمیم دادن و عمومیت دادن فرد را دچار حالت انتزاعی و خیالی می‌کند. در این حالت شخص هیچ گونه تماس و ارتباطی با واقعیات ملموس و شواهد عینی ندارد. کلیت بخشیدن انتزاعی روشی شگفت‌انگیز و جالب برای تغییر حالت است. وارد جزئیات شدن روش تفکر دیگری است که حالت را تغییر می‌دهد. بسیاری از افراد وسواسی از این نوع فعالیت ذهنی استفاده می‌کنند. نمونه‌ای از این نوع رفتار را در یکی از درمانجوهایم دیدم. این بیمار فردی بود که نحوه معرفی و گفتن مشکلش واقعا خسته کننده بود. از او خواستم تا درباره آن توضیح داد. آنچه در زیر می آید به نوعی گزارش بود. او گفت: خب وقتی می خواستم برای این وقت ملاقات بیام، دوست داشتم لباس ابریشمی آبیم رو بپوشم، ولی فراموش کرده بودم که اون رو به خوشویی دادم. از دست این خوشویی واقعا ناراحت شدم. اونها قبلا خوب کار می کردن و قیمتشون هم خوب بود. اونا واقعا دوتا از کتهای خوب پسرم بابی رو خراب کرده بودن. اگرچه پسرم از لباساش خوب مراقبت نمی کنه. او درست مثل پدرشه. اونها راحت طلبن و هر دوی آنها شلختن. مادامی که آنها آشپزخوره رو جمع و جور می کنن، به این جور چیزا اهمیت نمی دم. تمیز نگه داشتن آشپزخونه برای من خیلی مهمه، چون وقت زیادی از من می گیره. امروز صبح شوهرم غذاش رو که ذرت زرد بود نخورد و رفت. او ذرت رو خرد شده دوست داره، ولی پسرم بابی از اون ذرت قدیمی وینگارتون دوست داره. میدونی اون قبلا اگه من جلوش رو نگرفته بودم همین جوری ادامه میداد. بعد از 15 دقیقه داشت خوابم میگرفت. از دست حرف زدنش خسته شدم. جلوی حرف زدنش رو گرفتم و با آرامی وسواسش به گفتن جزئیات رو به او خاطر نشان کردم. او معتاد به وارد جزئیات شدن بود. تا یه صحبتهایم با او متوجه شدم که پدرش آدمی خودرأی و دیوانه بود. پدرش او را تا 32 سالگی به زور اسلحه در خانه نگه داشته بود. او در تگزاس غربی در شهر کوچکی بزرگ شده بود که پدرش در آنجا کلانتر بود. پدرش با همه جور آدمی سر و کار داشت. او مردی پرخاشگر و خشن بود. این ضرب المثل ورد زبانش بود.
زنها باید دهانشان را بسته نگاه دارند و پاهایشان را باز. بیمار من قربانی خشونت جسمی، عاطفی و جنسی بود. وقتی او از دست پدرش فرار کرد، هرگز صحبت کردن را متوقف نکرد. ولی صحبت کردن و وارد جزئیات شدنش راهی برای اجتناب از شرم و تنهایی آزاردهنده‌اش بود. وسواس ذهنی یک رفتار معمول در تمام این نوع روابط است. وسواس داشتن در مورد همسر یا نامزد یا بچه ها یا والدین الکلی راهی برای خلاص شدن از دست احساساتتان است. روابط می توانند به طرز ترسناک و چشمگیری اعتیادآور باشند. مردم گاهی اوقات از یک رابطه بد به رابطه بد دیگر می روند یا در رابطه‌ای که زیانبار و زندگی خراب کنست باقی می مانند. احساس و تجربه عشق و محبت یک دگرگون کننده قوی حالت است و می تواند اعتیاد آور باشد. اعتیاد به فعالیت شکل دیگر تغییر حالت از تغییر رفتار و فعالیت است. من قبلا رفتار عبادی و شورانگیز را که درباره لایه‌های دفاعی غرور به کار می‌رود توضیح دادم. هدف بعضی از رفتارهای وسواسی دور کردن فرد از ترس‌های مربوط به احساسات ضربه‌های روحی و خواسته‌های شرم‌آور است. انواع معمول‌تر فعالیت‌هایی که حالت را تغییر می‌دهند عبارتند از کار کردن، خرید کردن، انباشتن، خواندن، ورزش کردن، تماشای ورزش‌ها، تماشای تلویزیون، نگهداری حیوانات خانگی. هیچ کدام از این فعالیت‌ها اعتیاد نیست به شرط آنکه نتایج زیانبار برای زندگی نداشته باشد. ولی تمام این فعالیت‌ها می‌توانند بیش از حد انجام شوند و اعتیادهای خسارتبار برای زندگی باشند. ممکن است هر کدام از فعالیت‌ها آنقدر تکرار شوند که شخص با انجام دادن آن فعالیت بتواند حالش را دگرگون کند. اعتیاد به کار یک اعتیاد جدی است. معتاد به کار هزاران ساعت را صرف کار می‌کند. می‌تواند از احساسات دردناک تنهایی و افسردگی اجتناب کند. من از یک آزمایش انزوا آگاهی دارم که در مورد 10 مدیر از شرکت‌های بزرگ انجام شد. از این افراد خواسته شد در خلال یک تعطیلات آخر هفته 4 روزه از هر چیزی که آنها را از احساساتشان بیرون می آورد اجتناب کنند. آنها از مطالعه کردن، مشروب خوردن، سیگار کشیدن، تلویزیون تماشا کردن، صحبت کردن درباره تجارت، تلفن زدن، ورزش کردن و نظایر آن منع شده بودند. در بعد از ظهر روز سوم این گروه از مدیران بسیار موفق و پویا، افسرده و دچار نوعی بیهودگی، پوچی و تنهایی شدند. در بسیاری از موارد بچه‌هایشان معتاد به مواد مخدر یا خلافکار بودند. اغلب بچه‌هایشان ناقل درد و تنهایی آنها بودند. همین موضوع برای سایر اعتیاد به فعالیت‌ها صادق است. همه آنها روش‌هایی برای پوشش تنهایی و درد نهفته در زمینه شرم سمی هستند. شرم سمی مانند عاملی شرور زندگیشان را به طرف خود جذب می کند و آنها را وادار می کند تا به دنبال دستاوردهای بیشتری باشند. اعتیاد به اراده اراده انسان به علت آلودگی حاصل از هیجانهای وابسته به شرم رابطه‌اش را با نیروی عقلانی از دست می دهد. اعمال عقلانی، ادراک، داوری و استدلال برای اراده بسیار تعیین کننده. ادراک، داوری و استدلال به اراده اجازه می دهند تا هنگام انتخاب گزینه‌های موجود را ببینند. واضح است که ورودی شناختی از نیمکره ناقالب مغز صورت می گیرد و در جایگاه تنظیم هیجان است. قسمت جلویی این قسمت از مغز سرچشمه هوش است. این هوش به تفکر احساسی معروف است و در موسیقی و شعر به کار می رود. برای دانشمندان عصب شناس نیز آشکار است که عامل اصلی انتخاب خوب عاطفه است. وقتی عواطف ما وابسته به شرم باشند، ارتباطمان را با هوش هیجانیمان از دست می دهیم. وقتی انرژی هیجانی شخص تثبیت شده و وابسته به شرم می شود، بخش عمده مغز تحت تأثیر قرار می گیرد و تضعیف می شود. اراده قدرت تجسم گزینه هایش را از دست می دهد. اراده انگار چشمانش را از دست می دهد. اراده بدون چشم کور است و دیگر داده های منبع ندارد که گزینه هایش را از آنها انتخاب کند.
اراده بدون داده های منبع خارج از خودش محتوا ندارد. اراده تنها خودش به عنوان محتوای خودش خواهد بود. این قضیه بر رابطه آسیب شناسی اراده خود فرد تأثیر می گذارد. چون این رابطه ای نوعی بهبود حالت است. در لحظات تکانشگری خود اراده فرد دیگر احساس انشقاق یا گسستگی شخصیت نمی کند. در این لحظات شخص احساس قدرتمندی، تکامل و وابستگی به خود می کند. همانطور که لسلی باربر می گوید، اراده تبدیل به شخص می شود. این تمایل در نهایت منجر به خودسری مضر برای زندگی می شود. خودسر بودن سرشار از اراده است. این خودسری منجر به خودمحوری و اشتیاق شدید به کنترل کردن و کارهای نمایشی می شود که نمی توانند با اراده صورت گیرند. خودسری حد و مرز ندارد. این نوع خودسری عامل اصلی تمام اعتیاد هاست. تمام معتادان در نهایت با اراده خودشان معتاد می شود. مثلا معتاد می گوید هرچرا که دوست دارم می خواهم. به قولی می گوید خود رعی شورش کرد. در اعتیاد به اراده خود شخص شرم سمی باعث شکست روحیه می شود. به این دلیل است که وقتی نوبت مداوای سندروم های شرم سمی می شود، التیام روحیه ضروری به نظر می رسد. بعد از شرح و تفسیر این چنینی ممکن است سوال شود آیا اکنون چنین فردی معتاد نیست؟ سانتون پول اعتیاد را این چنین تعریف می کند. تجربه یک پارچه و بزرگ بشر، ولی اگر همه معتاد و وسواسی و همه چیز اعتیادآور باشد، آنگاه کلمه اعتیاد به کلی معنی خود را از دست می دهد. جواب من این است که ما باید بدانیم شرم سمی سوخت رفتار اعتیاد آور و وسواسی است. همه از مواد، احساسات، فرایندهای تفکر و فعالیت‌ها به صورت اعتیاد آور استفاده نمی‌کنند، زیرا همه که دارای زمینه شرم نیستند. ولی وقتی به فرهنگ، مدارس، مذاهب و نظام‌های خانواده ما نگاه می‌کنیم، باور می‌کنم که افراد زیادی حامل شرم سمی هستند. چه کسی می داند چند درصد از افراد به این بیماری مبتلا هستند و این موضوع واقعا چقدر اهمیت دارد؟ آنچه می دانیم این است که اعتیاد مشکل شماره یک کشور ماست. آمارهایی که قبلا در مورد میزان اعتیاد ارائه دادم تا حدودی دقیق به نظر می رسند. اگر این آمارها را برای فلج اطفال یا آبله داشتیم، آن را بیماری مصری می نامیدیم. بیماری طاعون در مقایسه با آمارهای اعتیادمان بسیار اندک بود. بازآفرینی تجربه. راه دیگری که شرم سمی در لاک دفاعی فرو می رود از طریق پدیده‌ای متناقض به نام بازآفرینی تجربه یا برون ریزی یا درون ریزی است. نمونه های چنین رفتاری عبارتند از ورود مکرر در روابط مخرب و شرم‌آور که آسیب روحیه اولیه را تکرار می کند. برخی از رفتارهای مجرمانه، تکرار همان رفتاری که با شما شده روی بچه های خودتان، انجام دادن همان کاری که با شما شده با خودتان. برای درک بهتر این نوع رفتار بهتر است مروری بر ماهیت هیجانها یا عواطف انسان داشته باشیم. هیجانها انرژی متحرکن، آنها انرژی هستند که ما را به حرکت در می آورند و به عبارت دیگر سوخت انسانی ما هستند. هیجان‌های ما نیز مانند چراغ قرمز روغن ماشینن که به ما علامت می‌دهند ماشین به روغن احتیاج دارد یا از روغن اشباع است. عصبانیت ما قدرت ماست. ترس ما درایت و تشخیص ماست. غمگینی ما احساس التیام ماست. گناه ما ندای وجدان ماست. شرم ما نشان دهنده محدودیت اساسی و منبع روحیه ماست. وقتی هیجان‌های ما تحت تأثیر شرم قرار می‌گیرند، سرکوب می‌شوند. سرکوب شدن موجب ایجاد تنش در ماهیچه و نفس خود را بلعیدن می‌شود. یک سری ماهیچه حرکت می‌کنند و انرژی هیجانی را که باعث احساس شرم ما شده است مسدود می‌کنند. غمگینی معمولاً به یک لبخند کاذب تبدیل می‌شود. من وقتی احساس غمگینی می‌کنم اغلب لبخند می‌زنم. وقتی راه انرژی بسته می شود، دیگر آن را احساس نمی کنیم ولی هنوز شکلی از انرژی پویاست. قبلاً به شما یک نمونه ارائه دادم که چگونه عصبانیت سرکوب شده تشدید می شود. عصبانیت ما منفجر می شود زیرا دیگر بیش از این نمی تواند سرکوب شود.
در بازآفرینی تجربه انرژی هیجانی یا برون ریز می شود یا درون ریز. این رفتار که رخداد شرم‌آور را ایجاد می کند با جانشین‌هایی تکرار می شود که صحنه شرم‌آور اولیه را بازآفرینی می کند. یا شخص خودش را به همان طریقی شرمنده می کند که در آغاز شرمنده شده بود. این حالت می تواند از طریق خودگفتاری مخرب رخ دهد، یعنی خودزنی کند، یا می تواند وقتی اتفاق بیافتد که شخص خودش را با چیزی زخمی کند یا بیرحمانه رانندگی کند یا از زنگ تفریح یا استراحت مناسب یا گرفتن مرخصی استحقاقی خودداری کند. خودزنها بخش قابل توجهی از جمعیت ما را تشکیل می دهند. در سال 2005 حدود 3 میلیون نفر. آنها به طرق مختلف با اجسام گوناگون خودشان را مجروح می کنند. آنها سعی می کنند به خاطر شرم سمی منتقل شده و گناهشان، یعنی شرم ابدی، خودشان را تنبیه و مجازات کنند. بازآفرینی قربانی سازی. قربانیان جنسی اغلب به بازآفرینی خشونت جنسی اولیهشان در روابط متوالی ادامه می دهند. یک فرد آزار و اذیت شده و سپس رها می شود. لیندر زنی 30 ساله بود. او قبلا در زمینه تجارت زن موفقی بود. او صاحب یک آژانس تبلیغاتی بود. شوهرش از او خواست تا شغلش را رها کند و بچه داری کند. شوهرش با پرخاشگری او را تهدید کرد که آژانس تبلیغاتیش را نابود خواهد کرد. او از شوهرش متنفر بود. وقتی با شوهرش صحبت کردم فورا نتیجه گرفتم که او یک متجاوز است. او درباره همسرش طوری صحبت می کرد که انگار او یک شی است. او به من گفت مادامی که همسرش برایش یک بچه به دنیا نیاورد، برایش مهم نیست که او چی کار می کند و چه شغلی دارد. در مسیر درمان، لیندر صاحب بچه شد و از شغلش دست کشید. او سرانجام از شوهرش طلاق گرفت و به داشتن روابط عاشقانه متوالی ادامه داد. او از اغوا کنندگیش به عنوان راهی برای برون ریزی شرمش استفاده می کرد. این راهی بود برای به دست آوردن کنترل وضعیتی که قبلا در آن ناتوان بوده است. این روش راهی بود برای ابراز رنج و اندوه حل نشدهش. در هر مورد که مردی او را ترک می کرد، احساساتی به او دست می داد که در وضعیت اولیه داشتن آن احساسات ممنوع بود. او گریه می کرد و عصبانی و خشمگین می شد. هر بازآفرینی یک تلاش بی اثر برای برون ریزی احساساتی بود که از آنها گسسته شده بود. در حالت گسسته معمولی او با این احساسات ارتباطی نداشت. اغلب احساس دیوانه ها را داشت. وقتی این احساسات را بروز می داد، کمتر احساس دیوانگی می کرد. این وسواس تکرار و این تمایل به تکرار را آلیس میلر منطق پوچی نامیده است. این حالت به روش های ضعیف در بسیاری از مردم رخ می دهد. مردی را می شناسم که با یک مادر عاطل و باطل از لحاظ عاطفی بزرگ شد. او 4 بار ازدواج کرد که همه آن زنها از لحاظ عاطفی عاطل و باطل بودند. رابین نوورد در کتاب پرفروش به نام زنان بسیار عاشق انواع این بازآفرینی را توضیح می دهد. رفتار جنایی. در کتاب آلیس میلر درباره مجرمیت و تبهکاری، او درباره مورد جورگن بارت که قاتل کودکان بود صحبت می‌کند. جورگن بین سال‌های 1962 تا 1966 4 پسر بچه را به قتل رساند. او با اندکی تفاوت روش کارش همیشه یکسان بود. بعد از آنکه پسری را فریب می‌داد، او را به یک پناهگاه که از خانه‌اش زیاد دور نبود می‌برد و او را کتک می‌زد تا تسلیم شود. و او را با طناب قصابی محکم می بست. سپس پسر بچه را با قساوت تمام خفه می کرد. بدنش را می شکاف، معده‌اش را بیرون می آورد و مابقی را دفن می کرد. بارت اعتراف کرد که وقتی جسدها را می شکاف، به اوج احساس جنسی دست می یافت. جزئیات این عمل جنایتکارانه واقعا منزجر کننده است. انسان احساس خشم و هراس می کند. مطمئناً چون این شخصی ژن‌های جنایی یا انحراف جنسی و حالت روانی شدید دارد. با وجود این، وقتی آلیس میلر جزئیات دوران کودکی جورگن بارت را بررسی می‌کند، نمی‌توان به آسانی نظریه‌اش را رد کرد که رابطه مستقیمی بین جنایتکار بودن جورگن و دوران کودکیش وجود دارد. آلیس میلر می‌نویسد هر جنایتی یک داستان پنهان دارد که از طریق جزئیات ویژه بدرفتاری و جرم صورت گرفته می توان آن را کشف کرد.
در اینجا بیان جزئیات ویژه فراتر از هدف من در این کتاب است. بارت بچه یتیمی بود که والدینش او را به فرزندی پذیرفته بودند. والدینش تحقیق زیادی در زمینه پیدا کردن فرزند مناسب انجام داده بودند. با جورگن در آن خانواده طوری رفتار شد که او را تبدیل به یک قاتل کرد. جورگن وقتی بچه بود زیاد کتک می‌خورد. خیلی وقتا بدن او سیاه و کبود بود. مادرش او را در همان اتاقی کتک می‌زد که پدرش یک قصاب بود و لاشه‌ها را تکه تکه می‌کرد. بعداً وقتی او را کتک می‌زدند در یک زیرزمینی قدیمی او را زندانی می‌کردند. این رفتار به مدت 6 سال ادامه پیدا کرد. او را از بازی کردن با همسالانش منع کرده بودند. هر کدام از جنایت‌هایش اثری از زندگی گذشته‌اش داشت. او نفرت پنهان شده‌اش را روی پسر بچه‌های کوچک که همه آنها شلوار چرمی پوشیده بودند، درست مانند جورگن در دوران کودکی پیاده می‌کرد. او بدن پسر بچه‌ها را با چاقوی قصابی می‌درید، درست مانند کاری که پدرش با لاشه‌ها انجام می‌داد. در حالی که مادرش هم او را شلاق می‌زد و آزار و اذیت می‌کرد. جورگن قربانی بود که متجاوز و قاتل شد. او باعث انزجار، خشم و هراس من می‌شود. آلیس میلر می‌نویسد: ولی این خشم و هراس باید متوجه اولین قاتل باشد که به طور پنهانی این کار را انجام داد و بدون کیفر رها شد. وقتی با یک بچه با خشونت رفتار می‌شود، واکنش عادی‌اش این است که از خشم و درد گریه و زاری می‌کند. عصبانیت ممنوع است زیرا تنبیه بیشتری به دنبال دارد. اظهار درد نیز ممنوع است. بچه این احساسات را سرکوب می کند و فرو می خورد. هویت متجاوز را پیدا می کند و در ذهن خود خاطرات آسیب روحی را سرکوب می کند. بعدن از علت اولیه و احساسات اولیه خشم، بیچارگی، درماندگی، پریشانی و درد جدا می شود و این احساسات قدرتمند را علیه دیگران به صورت رفتار جنایتکارانه یا علیه خودش به صورت اعتیاد به مواد مخدر، روسبیگری، بیماری های روانی و خودکشی اعمال می کند. دوباره آلیس میلر می نویسد: کسی که اجازه نداشته به کسی بگوید که دارن چه بلایی به سرش می آورن یا راهی برای بیان آن نداشته است، چاره ای جز تکرار آن ندارد. بسیاری از والدین هستند که همان آسیب‌های روحی را که در دوران کودکی خودشان متحمل شدند، روی بچه‌های خودشان تکرار می‌کنند. در مرکز بازپروری خانواده‌ها از این شعار استفاده می‌کنم: یا آن را فراموش کن یا آن را ببخش. از این بخش می‌توانید میزان و قدرت زیانبار شرم نهادینه شده را برای زندگی ببینید. قدرت آن بسیار پنهان و اسرارآمیز است. با آشکار شدن این قدرت اهریمنی می توانیم از برنامه‌های آموزشی و روش‌های درمانی برای جلوگیری از نهادینه شدن شرم در خانواده‌ها پیشگیری کنیم. در جامعه، مدارس و مذاهبمان راه‌های خلاقانه می توان برای بی‌اثر کردن پویایی تشکیل هویت با زمینه شرم پیدا کرد. چون این پژوهش بسیار مهم و تعیین کننده است و ما را در جهت پیدا کردن واقعی راهی برای پیشگیری از اعتیاد، خشونت و جنایت سوق می دهد.